چشمم که از توی آینه گوشه اتاق به زخم گوشه لبم افتاد. فرش زیر لبی نثار احمد کردم. اما اونقدری ذوق بیرون زدن از خونه رو داشتم که مستقیم به سمت گنجه گوشه اتاق رفتم و چادر رنگیمو در آوردم و سر کردم. دوباره برگشتم جلوی آینه که واسه بار آخر خودمو توش برانداز کنم. از شدت هیجان لبخند روی لبم اومده بود و دوباره چال روی لبم نمایان شده بود. تهران، سال 1329. توی افکار خودم غرق بودم که یهو با صدای مادرم به خودم اومدم که گفت: دختر یه خیره سر، بجنب دیگه، غذا یخ کرد. از ترس فریادای مادرم لبخندم رو جمع کردم و چادرم رو جلو کشیدم و سری دویدم سمت حیاط. دست به کمر با اخمای در هم توی ایوون ایستاده بود. تا منو دید گفت: دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. چه خبر اینقدر لفتش میدی؟ یه چادر میخواستی سر کنی یا؟ بگیر ببر بده بهشون. زودم برگرد. انیس، نبینم دیر کنی یا بین راه بری دم خونه معصوم اینا وایسی وراجی کردن. خودت خوب میدونی داداشت چقدر ازت شاکیه. یاد دعوای چند روز پیش احمد که افتادم تن و بدنم لرزید. احمد 4 سالی ازم بزرگتر بود، ولی از وقتی یادم میومد غیرت و تعصب بیش از حدش مایه عذاب من و آبجی مریمم بود. حالا که مریم رفته بود سر خونه زندگیش، احمد فقط زورش به من میرسید و فقط کافی بود توی کوچه یا محله یکی اسم منو بیاره یا نگاه چپ به هم بندازه. چنان بلایی سرش می آورد که یارو جول و پلاستش رو جمع می کرد و از این محل می رفت. قشقرق اون روزش هم واسه خاطر این بود که وقتی با معصومه از بازار پارچه فروشا برمیگشتیم، حسن کفترباز واسمون سود زده بود. بخچه غذای آقام و احمد رو از دست مادرم بیرون کشیدم و پاتوند کردم سمت کوچه و گفتم: سلام به روی ماه همه شما مهربونه عزیزم. شب و روزتون در هر کجای دنیا که هستید به خیر و خوشی باشه. امیدوارم حال دلتون خوب باشه، تندرستیتون برقرار باشه و آرزو میکنم که خوشبختی بار و بندیلش رو ببنده و بیاد پیشین کنج قلبای مهربونتون. عزیزای دلم، قبل از هر چیزی میخواستم ازتون تشکر کنم، هم بابت این 2 ماه اندی که صبوری کردید، همراهی کردید. خیلی از شما داستان‌ها واسهتون تکراری بوده، اما باز هم کنار من موندید، پشتم بودید و نذاشتید که توی این مسیر تنها بمونم، ناامید بشم یا انگیزمو از دست بدم. همینطور ممنونم از تمام عزیزای دلی که توی این کانال به جمع صمیمانه ما پیوستن و تو تمام این مدت کنارم بودن و لطف داشتن و با حضور گرمشون رونق بخشیدن به این محفل دوستانه ما. خبری که به خاطر اون این وایس رو پر کردم این هستش که صدای من 100% برنگشته و یه جاهای کم میارم. مثل قبل نمیتونم به صورت ممتد یک قسمت رو بشینم و رکورد بگیرم. حدوداً میتونم بگم که 60-70% صدای من برگشت داشته و اگه خدا بخواد و بتونم با انرژی مثبت و عشقی که شما به هم میدید و برام میفرستید و انرژی مثبتتون از فردا شب با ادامه داستان مرضیه در کنارتون باشم. اما اگه خدایی نکرده توی این مسیر احیانا صدای من باز دچار مشکل شد یا ادامه ضبط برام سخت شد، شاید یک شب در میون در خدمتتون باشم. پس حسابی واسم انرژی مثبت بفرستید. میگم بازم صدای من 100% برگشت نداشته، ولی خب با مجوزی که پزشکم بهم داده هنوز نتونستم برای چکاپ برم چون ایشون در سفر بودن، ولی با مشورتی که از راه دور باهاشون داشتم گفتم به صورت خورد من شروع کنم ضبط صدا رو و ادامه کارم رو استارت بزنم. خیلی دوستتون دارم و امیدوارم که فردا شب ساعت 10 با ادامه داستان مرزی یعنی قسمت 13 بتونم مهمون خونه های گرمتون باشم. خیلی خیلی دوستتون دارم و شما رو به دستای مهربون پروردگار میسپارم. چشم مادر،
زود برمیگردم. خیالتون راحت. در حیاطو که بستم یه نفس راحت کشیدم. 4 روزی میشد که احمد اجازه نداده بود پامو از خونه بذارم بیرون و حالا عین پرنده‌ای که از قفس رها شده بود ذوق می‌کردم. قدمامو تند برمی‌داشتم تا زودتر برسم به حجره و غذا رو برسونم به دستشون تا اگه وقتی اضافه اومد برم دم خونه معصومه اینا. سر ظهر بود و کوچه خلوت. به خونه حسن کفترباز که رسیدم چادرمو کشیدم جلوتر و صورتمو سفت گرفتم. میترسیدم دوباره یه کاری بکنه و حرفی بزنه و اون وقت بود که احمد دوباره شر به پا میکرد. صداش از بالای پشت بوم میومد که داشت قربون صدقه کفتراش میرفت. اونقدر تند راه رفته بودم که ساق پاهام تیر میکشید. به بازار که رسیدم چادرمو جوری گرفتم که صورتم از مثلثی کوچیکش به زور پیدا بود. نمیخواستم حالا که مادرم اجازه داده بود بیام بیرون گزک دست احمد بدم. برعکس محلمون بازار شلوغ بود و من دلشوره گرفتم که نکنه احمد با دیدنم آبروریزی را بندازه. دم حجره که رسیدم آقامو دیدم. سرش تو دفتر و حساب و کتاب بود. احمدم کنار دستش تون تون مهره‌های چرتکر رو بالا و پایین میکرد. 20 سالش بیشتر نبود ولی این آقام سیبیل گذاشته بود و صداشو یه جوری تو گلوش مینداخت که همه ازش حساب میبردن. تقی به در حجره زدم و رفتم تو. اونقدر صورتمو پوشونده بودم که تو نگاه اول منو نشناخت. به سختی لب باز کردم و گفتم سلام. احمد عصبی چرتکر رو پرت کرد رو زمین و خیز برداشت طرفم و اگه تشره به موقعی آقام نبود حتما جلوی چشم مردم توی بازار سیاه و کبودم میکرد. هی احمد آروم باش، اینجا محل کسب و کاره، خوبیت نداره این کارو. آب دهنمو با ترس قورت دادم. میدونستم آقام واسه خاطر من جلوشو نگرفته و نگران آبروشه که جلوی بازاریا و کسبه نره. احمد از لای دندونایی به هم چفت شدش غرید. اینجا چه غلطی میکنی؟ دستام از ترس یخ زده بود. بخچه غذا رو به زور از زیر چادرم کشیدم بیرون و گرفتم سمتش و گفتم داداش به خدا مادر اینا رو داد بیارم واسه‌تون. متنفر بودم از اون رگ غیرتی که روی گردنش بود و همیشه باعث میشد بی تقصیر کتک بخورم و مادرم و پدرم وایسن رو تماشا کنن. قبل از اینکه احمد چیزی بگه آقا اومد طرفم و بغچه رو از دستم گرفت و با دست هدایتم کرد به سمت بیرون و زیر لب گفت باشه برو خونه دیگه تا دیر نشده. از خدا خواسته 2 پا داشتم، 2 پای دیگه هم قرض کردم و از حجره بیرون زدم. دل تو دلم نبود برم دیدن معصومه، با اینکه میدونستم اگه احمد بفهمه پوست از سرم میکنه، ولی دلمو زدم به دریا و راهمو کش کردم سمت کوچه بالایی. معصومه تنها رفیقی بود که از دوران مدرسه واسم مونده بود. مدرسه‌ای که به لطف احمد و تعصباتش آقام نذاشت ادامه بدم. و وسط راه نصف و نیمه ولش کردم. سر کوچه‌شون که رسیدم نگاهم ناخودآگاه کشیده شد به خونه قدیمی ته کوچه. با دیدن در بسته و جای خالیش حالم گرفته شد. فقط خدا میدونه که چقدر این چند روز دلم پر میکشید واسه دیدنش. همون جور که نگاهم به در بسته ی همسایه دیوار به دیوار معصومه اینا بود، دستمو مشت کردم و به در کوبیدم. طولی نکشید که خاله نسرین توی چارچوب در ظاهر شد و تا نگاش بهم افتاد چشماش برقی زد و گفت انیس توی خاله؟ الهی دورت بگردم، کجا بودی این چند روز؟ یه لبخند گشاد زدم که باعث شد زخم گوشه لبم کش بیاد و درد بگیره. صورتمو از درد جمع کردم و دیدم که نگاه خاله با ترحم دوخته شده بود به زخمم. دیگه همه اهل محل میدونستن که احمد دسته بزن داره و واسه من دل میسوزوندن. آروم گفتم سلام خاله، معصومه نیست؟ خاله با اون لبخند مهربونش از جلوی در کنار رفت و گفت هنوز از مدرسه نیومده عزیزم، بیا تو الاناست که بیاد. با شنیدن حرف خاله داغ دلم تازه شد. اگر به خاطر احمد نبود منم الان باید از مدرسه برمیگشتم. با بغض از خاله خداحافظی کردم و راه افتادم سمت خیابون تا شاید معصومه رو ببینم. هنوز پامو از کوچه بیرون نذاشته بودم که سینه به سینه یه مرد در اومدم. عطر خوشبو و گرون قیمتشو بهتر از هر کسی میشناختم و ندیده میتونستم بگم خودشه. 3 ماهی میشد که اومده بودن تو محل ما و شب و روزم با فکر کردم به چشمای عسلی و ابروهای کمونیش میگذشت. خجالت زده نگاهمو ازش گرفتم و در جواب معذرت خواهیش سکوت کردم
و پا تند کردم و دویدم تو کوچه خودمون. قلبم یه جوری تند میزد که حس میکردم صداشو هر کی از بغلم رد میشه میشنوه. یادش که میافتادم عین دیوونه ها لبخند میزدم. با خودم میگفتم حتما دوستم داره که ازم معذرت خواهی کرده دیگه. آره، حتما اونم منو دوست داره. وگرنه آدم که از هر کسی معذرت خواهی نمیکنه. عین دیوونه ها با خودم حرف میزدم و جواب خودمو میدادم. بعدم به خودم تشر زدم و گفتم انیس، خل شدی؟ زد بهت، خب معلومه که باید عذرخواهی کنه. بی خود هوا برت نداره. تو یه بی سواد و چه باغ معلم آخه. ناامید از این که اون حتی منو آدمم حساب نمیکنه، بدون دیدن معصومه برگشتم خونه. خدا رو شکر دیر نکرده بودم و مادرم به خونم تشنه نبود. ناهار رو دوتایی خوردیم و نشستم پای بساط خیاطیم. 2 سالی میشد که پیش اکرم خانوم، همسایه ته کوچه، یه خیاطی دست و پا شکسته یاد گرفته بودم و میتونستم سر خودم رو گرم کنم. ولی علاقه شدیدم به درس و مانع شدن احمد واسه ادامه دادنش باعث شده بود روز به روز نفرتم بهش بیشتر بشه. احمد یه دونه بود و مادر و پدرم به شدت پسر دوست بودن و هر کاری احمد میکرد، چه غلط چه درست، بهبه و چهچه را مینداختن و بیشتر بهش پر و بال میدادن. کفری از این که حالا باید به جای این چرخ خیاطی درب و داغون پای کیف و کتاب و مدرسه نشسته باشم، پارچه گلدار چادر نماز مشتری اکرم خانم رو پرت کردم گوشه اتاق و سرم رو روی زانوهام گذاشتم. از حرص قلبم تون تون میزد و نفسام کوتاه و سنگین شده بود. حالا حتما معصومه از مدرسه برگشته بود و توی راه چشمش به آقا معلم افتاده بود. آه عمیقی کشیدم. خوش به حالش. ناچارن پارچه گلداری رو که مشتری تاکید کرده بود از میاد سراغش چنگ زدم. وزیر سوزن چرخ گذاشتم و شروع کردم به تاب دادن دسته زوار در رفته‌ای که اگه یکم تندتر تابش میدادم از جا در می اومد. همین چرخ دست دوم و خیاطی یاد گرفتنمم صدقه سر مادرم و اصرارش به احمد داشتم. و اگه اون نبود که یه بند تو گوش احمد نخونه و بگه که این دختر باید از هر انگشتش یه هنر بریزه تا یه آدم حسابی در این خونه رو بزنه، من الان باید کز می‌کردم گوشه خونه و قصه درس و مدرسه و آرزوهای برباد رفتم و می‌خوردم. آخرای کار چادر بود که زنگ در حیاط به صدا در اومد. دستپاچه از فکر این که حتما مشتری اومده پی سفارشش و من هنوز لبه چادرش رو جا نذاشتم، شروع کردم به تندتر تاب دادن دسته چرخ و داد زدم مادر، در رو باز کن، من دستم بنده به سفارش مشتری. طولی نکشید که صدای معصومه در حالی که داشت با مادرم خوشوبش میکرد به گوشم خورد. نفس راحتی کشیدم و با آرامش به کارم ادامه دادم که تقی به در اتاق خورد و معصومه تو چارچوب در ظاهر شد. چادر رنگیش افتاده بود رو شونه‌هاش. یه پیراهن سرخابی رنگ تنش بود با یه جوراب شلواری نازک. میدونستم به خاطر خانواده من اون چادر رنگی رو سر کرده که مبادا به خاطر تیپ و قیافش مانع دوستیمون بشن. کنارم نشست و دستی به پارچه سفیدی که گلای سبز و زرد داشت کشید و گفت به به، ببین انیس پنجه طلا چه کرده، چقدر تمیز دوختیش. بی‌حوصله گردن کشیدم ببینم مادرم پشت در نباشه و وقتی خیالم از شنیدن صداش از آشپزخونه راحت شد، سرمو نزدیک صورت معصومه کردم و گفتم معصوم، آقا معلمو ندیدی امروز؟ سر ظهر که اومدم سر وقت تو کوچتون سینه به سینه هم در اومدیم. ازم عذرخواهی کرد. اگه بدونی چقدر صداش قشنگ بود. معصومه ترسیده بود و دور و برش رو نگاه کرد و گفت انیس، توی کلت جای عقل گچه. اگه داداش احمدت بفهمه آتیشت میزنه دختر. از این که معصومه هم اونقدر از احمد حساب میبرد لجم گرفت و گفتم چی کار کردم مگه؟ بی آبرویی که بار نیوردم. میگم بی هوا خورد بهم. اما معصومه ولکن نبود و گفت ولی انیس، کل دخترای محل چشمشون پی پسرای شریف خانومه. حتی تو مدرسه‌ام یه بند راجبش حرف میزنن. خون دوید زیر پوست صورتم و حس کردم الاناست که از حرص بترکم. گفتم دخترای مدرسه، پسرای شریف خانوم. تا خواستم دهنم باز کنم یه چیزی بگم، در حیاط باز شد و با صدای بدی به هم کوبیده شد و پشت بندش صدای زمخت احمد که سعی میکرد توی گلو جوری تابش بده که زمخت‌تر بشه اومد که میگفت ننه کجایی؟ معصوم لپاش گل انداخت.
هولکی چادرش رو روی سرش مرتب کرد و صورتش رو عین مادرم گرفت. لجم میگرفت از این کاراش که سعی داشت جلوی چشم مادرم خودش رو عزیز کنه. سری گفت برم سلامش کنم. بعد نشه اینجا نشستیم. چشمامو از حرص و کاسه چرخوندم. نفسمو پر صدا بیرون دادم و با دست خاک بر سری حوالش کردم. اخماشو ریخت تو هم و گفت چیه خب؟ میگم یه وقت واسه تو بد نشه. چشمامو ریز کردم و گفتم آره تو که راست میگی. واسه خاطر من نگرانی و اصلنم گلوت پیش این احمد آسمون جل ما گیر نکرده. داشتم حرف بی خود میزدم. احمد اصلا آسمون جل نبود. حتی میشه گفت یکی از بهترین پسرای محل بود که همه رو سرش قسم میخوردن. اصلا اون زمانا همه کشته مرده پسرای غیرتی بودن که واسه ناموسشون رگ گردنشون باد میکرد. احمد نه هیز بود نه آسمون جل. ولی من بد کینه‌ای ازش به دل گرفته بودم. اون با تعصبات بیجاش تموم رویاهای منو خراب کرده بود. معصوم بهترین رفیقم بود و دلم نمیخواست با وصلتش با احمد خودشو بدبخت کنه. نیشگون ریزی از پهلوش گرفتم تا نگاهشو از پنجره حیاط بگیره. آروم زیر گوشش گفتم معصوم خاک بر سرت. آخه احمد آدمه که تو عاشقش شدی. دلت میخواد روزی 3 وعده کتک بخوری و از درس بیفتی. عقل داشته باش احمق. منو ببین خواهرشم. تازه ننه بابا دارم خیر سرم. و با دست اشاره کردم به زخم لبم. پشتش میواسم نازو کرد و دستشو رو پهلوش گذاشت و گفت انیس تو دیگه داری پیازداغش رو زیاد میکنی. همه ی مردای خوب رو ناموسشون حساسن دیگه. کلافه از این که حرفام هیچ جوره تو کتش نمیرفت شروع کردم به تندتر تاب دادن دسته چرخ و گفتم چی کارت کنم دیگه. ولی یادت باشه چی بهت گفتم. یه روزی نیایی بگی نگفتی یا. دیگه ادامه نداد و من اونقدر با حرص دسته رو چرخوندم تا کنده شد و سفارش مشتری نصفمون. حرصی چادر سر کردم تا برم دم خونه اکرم خانوم و با چرخ اون سفارش مشتری رو کامل کنم. احمد روی ایوون نشسته بود و چای میخورد. زیر لبی سلام کردم. معصوم صداشو نازک کرد و با احمد خوشوبشی کرد. اون نگاه عمیق و لبخند روی لب احمد وقتی جواب سلامش رو میداد کفرمو در می آورد. نه که بخوام خواهر شوهر بازی در بیارم، نه. تموم هم و غم من زندگی معصوم بود که میدونستم با احمد جهنم میشه و خودش حالیش نبود. چادر رو که با چرخ اکرم خانم تموم کردم راه افتادیم تو کوچه تا سفارش رو دست مشتری برسونیم. هر وقت توی اون کوچه میرفتم ناخودآگاه نگاهم کشیده میشد به در خونه شریف خانم که نیمه باز بود و زن جوونی جلوی در وایساده بود و باهاش حرف میزد. بی هوا چادرمو مرتب کردم و فاصله‌مو با خونه‌شون کمتر کردم و وقتی رسیدم بهشون وایسادم. گفتم سلام خانوما، ببخشید خونه گلاب خانم کدومه؟ من خیاطم، چادری که واسهشون دوختم و آوردم بدم. فقط خدا میدونست که الکی سراغ خونه گلاب خانومو گرفتم تا به مادر آقا معلم بفهمونم از هر انگشتم یه هنر میریزه و خیاطی بلدم. داشتم همون کاری رو میکردم که معصوم واسه احمد میکرد. ولی خب آقا معلم کجا و احمد کجا؟ زن جوونی که جلوی در خونه شریف خانم وایساده بود سرسری با دستش به خونه روبروی اشاره کرد. سعی میکردم چادرمو شلتر بگیرم و یه لبخند ملیح بشونم گوشه لبم تا اون چال عمیق روی لبم پیدا بشه و بتونم دل مادر آقا معلم رو ببرم. شریف خانم سرشو از لای در بیرون آورد و نگاهم کرد. 16 سالم بود. اون زمان خیاطی کردن و مشتری داشتن واسه سن و سال من کار شاقی بود. گرچه واسه ترک مدرسه خجالت زده بودم و خیال میکردم واسه زن آقا معلم شدن خیلی کمم. ولی معصوم هی هندونه زیر بغلم میذاشت که همون 6 کلاس درس خوندنم کم چیزی نیست و آرزوی خیلی است. ولی آرزوی من فراتر از این حرفا بود. دلم میخواست خانم معلم بشم. کت و دامن سرمه‌ای تن کنم با جوراب شلواری رنگ پا و کفش پاشنه 3 سانتی. دلم میخواست تو راهروی مدرسه قدم بزنم و صدای پاشنه های کفشم بپیچه تو سالن مدرسه. نه اینجوری یه چادر گلدار بندازم رو سرم و تو کوچه ها دنبال دل بردن از مادر آقا معلم باشم. سعی کردم حسرتی که نشسته توی دلم آه نشه و از گلوم بیرون نیاد. شریف خانم یه نگاه خریدارانه بهم انداخت و لب زد. تو دختر کی هستی؟ مال همین محله ای؟ هول شدم و دست باچه
چادرم رو جلوتر کشیدم و لبخند زدم و آروم گفتم بله با اجازهتون خونمون کوچه بالاییه. خیاطی میکنم. اگه کاری داشتید در خدمتم. ناخودآگاه تون صدامو عین وقتی که معصوم با مادرم حرف میزد آورده بودم پایین. یه لبخند زد و سری واسم تکون داد و من گذاشتمش پای این که حتما به دلش نشستم. سرسری ازشون خداحافظی کردیم و چادر گلاب خانوم بهش تحویل دادیم و اون با یه عالمه چک و چونه یه 5 ریالی گذاشت کف دستم. تازه کار بودم و بیشتر از اینا بهم نمیدادن و حقم نداشتم اعتراض کنم. 5 ریالی رو توی لبه جورابم گذاشتم و خسته از طعنه و کنایه‌های معصوم بابت رفتارم با شریف خانم بی خداحافظی ازش جدا شدم و برگشتم خونه. خوب میدونستم واسه خاطر دیدن احمد هم که شده با هم قهر نمیکنه و دوباره فردا سر و کله‌اش پیدا میشه. همینم شد و فردا عصر نشده زنگ در حیاط به صدا در اومد. ذوق زده چادر انداختم رو سرم و رفتم دم در. یه کاسه آش دستش بود. چشمش که به من افتاد پشت چشمی نازک کرد و گفت یه بار نشد من در بزنم تو باز نکنی. خندیدم و کاسه رو از دستش گرفتم. گفتم نکنه انتظار داشتی احمد بیاد در رو باز کنه واسط. حتما میخواستی بعدم کاسه رو خالی کنه و بشوره و پرش کنه از گلبرگای توی باغچه. دهنش رو کج کرد و گفت چی انیس؟ زورت میاد؟ چپ چپ نگاش کردم و گفتم از چی زورم بیاد معصوم؟ به خدا تو مغز خر خوردی. آخه این یلغوز زور اومدن داره. بیدار شو از خواب خوش معصوم خانم. احمد ما میگه مرد نباید تو خونه یه بشقاب از رو زمین برداره. تو چه خیالای خوشی داری؟ همون جور که غرغر میکردم نشستم روی تخت گوشه ی حیاط که 2 هفته ای میشد احمد جاشو عوض کرده بود. چون جای قبلیش دقیقاً روبروی خونه حسن کفترباز بود و احمد میگفت این یارو به هوای کفتربازی میاد رو پشت بوم تا ناموس مردم رو دید بزنه. البته این یه بارو همچین بیرا هم نمیگفت. قبول داشتم حسن یه آدم هیز و چشترون بود. معصوم رفت از توی آشپزخونه 2 تا قاشق آورد و گفت پاشو بریم تو. اگه احمد بینه اینجا نشستیم تک و تنها خونش به جوش میاد. از حرص دندونامو رو هم فشار دادم. جون تو جونش کنن زایده شده بود واسه همچین زندگی نکبتباری. با تأسف سرمو تکون دادم و قاشق و حرصی از چنگش کشیدم بیرون. گفتم معصوم بیا بشین سر جدت اینقدر منو حرص نده. کی میخواد واسش خبر ببره؟ مادرم که خونه نیست. آقامم که دیر میاد. با ترس دور و برشو نگاه کرد و 2 دل نشست کنارم و گفت نمیدونم والا. میترسم. یعنی واسه تو میترسم. میدونستم واسه من نگران نیست و تمام ترسش واسه افتادن خودش از چشم احمد و خانوادمه. بی‌حوصله قاشقمو توی کاسه آش فرو کردم و تو دهنم گذاشتم. اونقدر خوشمزه بود که داغی بیش از حدش رو تحمل کردم و یه قاشق دیگه پر کردم و تو دهنم گذاشتم. معصوم هنوزم با ترس به در و دیوار حیاط نگاه میکرد. نمیدونم چرا وقتی اونقدر با رعب و وحشتی که توی خونه ما بود آشنایی داشت بازم پافشاری میکرد خودشو به احمد نزدیک کنه. قاشقمو جلوی صورتش تکون دادم و گفتم هی معصوم حواست کجاست؟ بگو ببینم چه خبر؟ امروز آقا معلمو دیدی؟ نگاه نگرانش رو دوخت به صورتم و گفت آره دیدمش. یه کت و شلوار سرمه‌ای تنش بود با کراوات قرمز. بچه‌ها میگفتن دیروز دیدنش که با خانم احمدی جیک تو جیک حرف میزده. انگاری از شنیدن این حرفا قلبم از تو سینه کنده شد. 3 ماه بود که فکر و خیال اون چشمای عسلیش منو از خواب و خوراک انداخته بود. حالا با یه خانم معلم جیک تو جیک حرف میزد. معصوم که اخمایی در هممو دید قاشقشو انداخت تو کاسه آشو دستمو گرفت تو دستش و گفت انیس تو بیا و بی خیال این آقا معلمه بشو. به خدا اصلا قد ما نیستن این خانواده. تیپ و قیافشون با کل محله فرق داره. نمیدونم چرا اومدن اینجا خونه گرفتن. بعدشم اون آقا معلمه. کمه کمش ننش واسش یه معلم پیدا میکنه. نه یه دختر که داداشش. نگاهش به چشمای غم گرفتم افتاد و حرفش رو خورد. ولی من تا ته خط رفته بودم. حق با معصوم بود. تلخی حقیقت طعم خوش آش رشته رو به دهنم زهر کرد. با اینکه واو حرفای معصوم رو قبول داشتم
ولی دلم میخواست حرفاشو بذارم پای این که داره حسادت میکنه به عشق من و آقا معلم. درست تیپ و قیافه آقا معلم اصلا با پسرای محل ما هم خونی نداشت. ولی خب سر و وضع شریف خانم تفاوت چندانی با زنای محله خودمون نداشت. پکر شده بودم و دیگه میلم به خوردن آش نبود. معصوم از هر دری حرف میزد تا حواسمو پرت کنه. اما من تموم فکرم پی خانم احمدی بود که معصوم همش ازش حرف میزد. یه زن با موهای خرمایی بلند تا گودی کمر و قدی بلند. معصوم میگفت از اوناست که موقع خندیدن دستای کشیدشو جلوی دهنش میذاره و سرشو با ناز عقب میده. به زن زیبای توی خیالم حسادت کردم که معصوم گفت میگم انیس، بچه‌ها میگن یه باشگاه سوارکاری باز شده واسه دختراست. به نظرم آقا تو راضی کن بیا بریم تو هم. پوزخندی زدم و گفتم دلت خوشه معصوم. من هنر کنم مادرم رو راضی کنم با پولایی که از خیاطی در آوردم دوباره برم پیش اکرم خانوم یه دوره پیشرفته خیاطی ببینم. باشگاه از سواری دیگه چیه؟ معصوم بوق کرده کاسه آش رو هل داد کنار و گفت اگه تو نیای منم نمیرم. از این حرفش خوشحال نشدم چون میدونستم نرفتنش به خاطر من نیست، فقط واسه خاطر احمد و خانواده منه. تصمیم گرفتم رو مخ مادرم کار کنم تا اجازه بدن دوباره برم پیش اکرم خانوم. تنها نقطه ضعفی که ازش داشتم این بود که اگه خیاطی لباس مجلسی یاد بگیرم بیشتر تو چشم در و همسایه میرم. یه هفته ای طول کشید تا مادرم رضا داد هر روز برم خونه اکرم خانوم کلاس خیاطی. از خودم که نمیتونستم پنهون کنم. نصف بیشتر شوقم واسه رفتن به کلاس خیاطی دیدن گاه و بیگاه آقا معلم توی راه بود. کلی زحمت کشیدم تا تونستم ساعت کلاسامو بندازم موقع تعطیل شدن مدرسه. لقمه آخر نهار هنوز توی گلوم بود که پا شدم و بشقاب دم پختک گوجه رو شستم و دویدم توی اتاق. چادر رنگیمو سر کردم و کل بساط خیاطیمو ریختم توی کیفی که با خورده پارچه‌های باقی مونده از سفارش مشتریا واسه خودم دوخته بودم. چون احمد معتقد بود کیف و کفش پاشنه‌دار مال زنای شوهرداره و هیچ وقت اجازه نمیداد مادرم واسم کیف بخره. فقط یه جفت کفش ساده داشتم که اونم مال مهمونی و عروسیا بود. واسه مالیمون بد نبود. حتی میشه گفت خوبم بود. ولی خانواده‌ام توجه چندانی به دختر توی خونه نداشتن و دختر زمانی واسهشون عزیز میشد که شوهر میکرد و میشد صاحب خونه و زندگی. مثل آبجی مرگمم که تا وقتی خونه خودمون بود حق نداشت یه لباس رنگ روشن تنش کنه یا یکم به خودش برسه. ولی حالا که شوهر کرده مادرم دائم در گوشش میخونه که به خودت برس، شوهرت بر رو داره. یه وقت خدایی نکرده توی خیابون چشمش میفته به این زنای بزک دوزک کرده. تو خیال خانواده من دختر به تنهایی هیچ حق و حقوقی نداشت و از وقتی سرش میومد تو سرا که شوهر میکرد. حالا اگه شانس اون دختر بدبخت شوهرش هم خوب از آب در نمیومد که دیگه فبها. مثل دختر عمه صغرا که یه روز خوش توی خونه باباش ندید و شوهرش هم دست کمی از خانواده‌اش نداشت. نفسمو پر صدا بیرون دادم و از اتاق زدم بیرون. همونجور که دم پایامو پام میکردم داد زدم مادر من دارم میرم. اونقدر تند و با عجله از خونه زدم بیرون که متوجه حرف مادرم نشدم و حد زدم که داره تأکید میکنه زود برگردم خونه تا آقام و احمد برنگشتن. آخه آقام خوشش نمیومد اهل و عیالش بعد از خودش بیان خونه. 10 دقیقه وقت بود تا تعطیل شدن مدرسه ها و من آروم توی کوچه قدم میزدم تا وقت کشی کنم. صدای معصوم یه بند تو گوشم تکرار میشد که میگفت انیس آخر سر تو به باد میدی. اگه احمد بفهمه پوست از سرت جدا میکنه. استرس داشتم و نوک انگشتام یخ بسته بود ولی قلبم بی توجه بهش بیقراری میکرد. من کی این همه دوچار عشق آقا معلم شده بودم؟ مدرسه یه پسرونه تو خیابون سر کوچه بود. صدای زنگ و همه بچه‌ها رو که شنیدم بند دلم پاره شد. یه نگاه به رخت و لباسام کردم و ناخودآگاه چهره زیبا و تیپ امروزی خانم احمدی جلو چشمام ظاهر شد. من یه دختر 16 ساله با یه پیراهن گلدار گشاد و دامن مشکی بلندی که بیشتر مناسب سن مادر بزرگا بود تا سن من و یه جفت دمپایی پلاستیکی که از بس تو آفتاب مونده بود رنگ و روش رفته بود و یه چادر رنگی که تو اون محل فقط مادرها سر می‌کردن. منتظر کسی وایساده بودم که از صبح تا ظهر
با زنای خوش لباس و خوشگل سر و کله میزد. یه آن انگار کل اعتماد به نفسم دود شد رفت هوا. دلم میخواست برگردم خونه و تا میتونم گریه کنم. ولی صدای جیغ و داد پسر بچه هایی که ریخته بودن تو کوچه پس کوچه های محله خبر میداد که دیگه وقتی واسه فرار نیست. صورتمو سفت گرفتم و قدممو تند کردم تا زودتر برسم دم خونه اکرم خانوم که 2 کوچه بالاتر از ما بود. اونقدر حالم گرفته شده بود که دیگه هیچ ذوقی واسه دیدن آقا معلم نداشتم. سرمو انداخته بودم پایین و سریع میرفتم. بغض راه گلومو بسته بود. اگه احمد مانع درس خوندنم نمیشد، شاید منم یه شانسی واسه معلم شدن و رسیدن به آقا معلم رویاهام داشتم. از خم کوچه که گذشتم حس کردم یکی داره با فاصله کم ازم راه میاد. از فکر این که نکنه حسن کفتر باز باشه و بخواد توی این کوچه باریکه گیرم بندازه، عرق سرد نشست رو تنم. جرأت نداشتم برگردم و پشت سرمو نگاه کنم. قدمامو تندتر کردم تا زودتر برسم به خونه اکرم خانم که اونی که پشت سرم بود گفت: ببخشید خانم، این مال شماست. با شنیدن صداش قلبم از جا کنده شد. سوق زده برگشتم طرفش. یک کت و شلوار سرمه‌ای راه تنش بود با کفشای براق مشکی. موهای بور و خوشحالتشو داده بود عقب. عسلی چشماش زیر تابش نور خورشید سر ظهر از همون فاصله زیادم برق میزد. اونقدر از دیدنش خوشحال شدم که یادم رفت واسه چی تا همین چند دقیقه پیش داشتم خودمو میخوردم و فرار میکردم. فاصلمون با هم 5-6 متری میشد. دستشو دراز کرده بود و قوطی قرصای آقامو که خالی شده بود و من توش سوزن و نخ خیاطی مریخته بودم گرفته بود طرفم. خجالت زده لبخند زدم و گفتم: ای وای، کجا افتاده بود؟ مهربون خندید و جعبه رو تکون داد. حتی اون 3 خطی که موقعی خندیدن میافتاد گوشه چشمش از نظرم قشنگ بود. گفت: همون وقتی که داشتی میدویدی تو کوچه دیدم از زیر چادرت قل خورد و افتاد. برداشتم بیارم واسط، ولی انگار داشتی ازم فرار میکردی. اونقدر از این حرفش خجالت کشیدم که جوابی واسش نداشتم. دست باچه بدون توجه به رختای توی تنم چادرم رو ول کردم و کیف پارچه‌ایمو گرفتم بالا. دستمو کشیدم به پارگی تهش و آه از نهادم بلند شد. گفتم: حتما قیچی رو انداختم توش که پاره شده. دستمو دراز کردم تا جعبه نخ و سوزن رو ازش بگیرم. نگاهش خیره مونده بود به لباسای تنم. صورتم از خجالت گر گرفت. حتما توی خیالش داشت سر و ریختم و با سر و وضع خانم احمدی مقایسه می‌کرد. از وضعیت پیش اومده هرسی شدم و جعبه رو از تو چنگش کشیدم بیرون و پرت کردم تو گیفم. زیر لبی ازش تشکر کردم و راه افتادم سمت خونه اکرم خانوم. تا برسم در خونه‌شون و در رو واسم باز کنن، سنگینی نگاهش رو حس می‌کردم. بغض راه نفس کشیدنم و بسته بود. تمام مدتی که اکرم خانوم آموزش برش زدن دامن سپیله رو یادم میداد، من همه فکر و ذهنم پی نگاه خیره آقا معلم روی لباسام بود. اون روز انقدر سرخورده و خجل شدم که دیگه دلم نمیخواست با ما از خونه بذارم بیرون. فرداش نرفتم کلاس خیاطی و عصری که معصومه اومد سر وقتم بیحالی و خستگی رو بهونه کردم و باهاش نرفتم بازار پارچه فروشا. دلم نمیخواست با اون سر و وضع برم تو کوچه و دوباره چشمم تو چشمش بیفته. کم واسه خاطر ترک تحصیلم شرم زده بودم. حالا هی چپ و راست خودم رو با خانم احمدی عیونی مقایسه میکردم. میتونستم با مزد خیاطی یه دست لباس آبرومند و مناسب سنم واسه خودم بدوزم و یه جفتم پایه درست و درمون واسه خودم جفت و جور کنم. ولی احمد اونقدر زیر گوش آقام و مادرم خونده بود که اگه یه دختر به خودش برسه یعنی سر و گوشش میجنبه که اونا هم باورشون شده بود و نمیذاشتن دست از با خطا کنم. 3 روز چپیدم توی اتاق و پامو از خونه بیرون نذاشتم. حتی حوصله اکرم خانوم و کلاس خیاطیم هم نداشتم. هر کسی نمیدونست، خودم که خوب میدونستم. کلاس اکرم خانوم و خیاطی پیشرفته یاد گرفتن همش یه بهونه بود. واسه از خونه زدم بیرون و دیدن آقا معلم. روز 3 معصوم عین تمام عصرای دیگه اومد دیدنم. همون جور که چادرمو در می آوردم یه جوری بلند حرف میزد که مادرم از توی حیاط صداشو بشنوه. میگم انیس، همه بچه‌های کلاس رفتن باشگاه اسب‌سواری به غیر از من و تو. آخه دخترو چه به اسب‌سواری؟ والا آخر زمان شده. هرسی نگاش کردم. حاضر بود واسه به دست آوردن دل احمد و خانواده‌ام هر کاری بکنه.
و من یکی اصلا درکش نمی کردم. چرا وقتی میتونست بیرون از این خونه و محله یه بخت خوب پیدا کنه خودش رو اسیر احمد کرده بود؟ نمیتونستم باور کنم که عاشق شده. آخه مگه احمد چی داره؟ حتی از تصورشم چندشم میشد. اخمامو کشیدم تو همو بدون اینکه جوابشو بدم. مشغول کشیدن یه مشخط روی روزنامه باطله شدم و وانمود کردم دارم کار حساسی میکنم. یکم که خود شیرینی کرد سرشو آورد نزدیک گوشم و گفت انیس، امروز آقا معلمو دیدم. با هم حرف زد. عین برق گرفته ها از جا پریدم. درسته میخواستم یه جوری وانمود کنم که انگار واسم مهم نیست. ولی خب خودمو که نمیتونستم گول بزنم. من گلوم پی اون 2 چشم عسلیش حسابی گیر کرده بود. گفتم خب چی گفتید معصوم؟ معصومه چینی به پیشونیش داد و صورتشو با ناز برگردوند و گفت به تو چه ربطی داره؟ حرف خصوصی بود. میدونستم میخواد لهجه‌مو در بیاره و کفریم کنه و اگه سر به سرش میذاشتم تا خود شب ناز میکرد و نم پس نمیداد. واسه همین بیخیال شونمو بالا انداختم و شروع کردم به کشیدن یه مشخط روی روزنامه‌های باطله. یکم که بینمون سکوت بود طاقتش تاق شد و گفت میگم انیس، انگاری قاب این آقا معلمه رو دزدیدی یا؟ سعی کردم ذوقی واسه حرفش نشسته بود توی صورتم و قایم کنم. همونجور که سرم گرم الگوی خیاطی بود لب زدم چطور مگه؟ گفت امروز تو کوچه سر راه هم سبز شد و بعد از کلی منومن کردن سراغ تو رو گرفت. نتونستم ذوقمو کنترل کنم. یه لبخند گلو گشاد نشست روی لبام. چش دوختم به چشماشو گفتم خب. گفت خوب نداره دیگه. کفری نیشگونه ریز از بازوش گرفتم و گفتم معصومه جون بکن دیگه. الان مادرم میاد تو. آخ دستت بشکنه الهی. هیچی دیگه. گفت اون رفیقت که خیاطی بلده کجاست؟ از ذوق کم مونده بود بال در بیارم. اما معصومه ادامه داد ولی انیس از من میشنوی ذوق نکن. آخه اصلا با عقل جور در نمیاد. چرا یه معلم با اون تیپ و قیافه باید خاطرخواه تو بشه؟ میگم نکنه ریگی به کفششه و میخواد بلا ملا سرت بیاره و خدای نکرده بی عفتت کنه. هرسی اخمامو کشیدم تو همو گفتم حالا که شده تو چرا زورت میاد؟ زورم نمیاد انیس. نگرانتم. آخه بچه ها میگن خیلی با بالا دستی ها میپلکه. دور و برش پر از زن و دخترای عیونیه. اون روز معصومه همه یه تلاششو کرد که ذوقمو گور کنه و شیرینی اون خبر رو به دهنم زهر کنه. اما من همه یه حرفاشو گذاشتم با یه حسادت‌های دخترونه. همین یه کلام سراغ گرفتن آقا معلم ازم شد یه کورسوی امید تا دوباره دل بدم به کلاس خیاطی سر ظهر و کوچه بغل مدرسه و انتظار واسه دیدنش. تموم تلاشمو میکردم تا توی خیاطی پیشرفت کنم تا بتونم باهاش ترک تحصیلمو جبران کنم. تموم زندگیم شده بود یه نیم نگاه آقا معلم سر ظهر وسط کوچه بغل مدرسه پسرونه. یه جوری با همون نگاه‌های ساده مهربونش ذوق می‌کردم و جون می‌گرفتم که انگاری 1000 تا نامه فدایت شوم نوشته بود واسم. یه ماهی از زندگیم همین جوری گذشت و من به لطف آموزشای اکرم خانم و ذوقی که عشق آقا معلم انداخته بود تو جونم برش زدن و دوخت چند مدل لباس مجلسی رو یاد گرفتم. ولی چون تازه کار بودم کمتر کسی حاضر می‌شد پارچه‌های لباس مجلسی شو دستم بده و اکثر مشتریایی که داشتم مشتریای اکرم خانم بود که به خاطر کمبود وقت میفرستادشون سراغ من. زندگیم خلاصه میشد توی اتاق 6 متری که تموم وسایلش یه گنجه چوبی قدیمی بود و چند دست رخت خواب گوشه سمت راستش و پنجره کوچیکی که رو به حیاط باز میشد و چرخ خیاطی قدیمی که همه دار و ندارم بود. روزی 2 ساعت میرفتم خونه اکرم خانم و سر راه با یه نیم نگاه آقا معلم پر میکشیدم تو رویاهای یه زندگی شیرین کنارش. اوایل تابستون بود. پشت چرخ نشسته بودم و یه پیراهن کرمی رنگ میدوختم واسه عروس همسایه کوچه بالایی که زنگ در به صدا در اومد. مادرم که داشت حیاط آب پاشی میکرد تا شاید هوا یکم خنک بشه شیلنگ آبو پرت کرد تو باغچه. دستای خیسشو با دامنش وا کرد. چارقد گلدارشو از روی بند رختی کشید و سر کرد. خیال کردم شاید معصومه باشه. بی خیال دست یه چرخم و تاب میدادم و سرم روی پارچه بود که صدای آشنای زنی به گوشم خورد. گردن کشیدم تا ببینم کیه. یه زن قد کوتاه و توپل
که چادر رنگی قشنگش رو سفت چسبیده بود و پشتش بهم بود. مادرم حسابی باهاش گرم گرفته بود. کنجکاو از پشت چرخ بلند شدم. چشمم که به صورت سفید و گردش افتاد، قلبم شروع کرد به تون زدن. مادرم که همینجور با دست هدایتش میکرد به سمت اتاقم داد زد: انیس مادر، مهمون داریم، شریف خانومه. دستپاچه یه نگاهی به سر و وضعم انداختم. یه پیراهن کهنه که از آبجی مرگمم مونده بود و یه دامن مشکی ساده و روسری که بالای سرم بسته بودم. چون آقا عقیده داشت دختر حتی جلوی برادرشم نباید سرلخت بگرده. تقیی که به در اتاق خورد خبر از این میداد که واسه عوض کردن لباس وقت نیست و من باید با همون رخت و لباس نه چندان قشنگ و بدن خیس عرق و موهای نامرتب جلوی چشم شریف خانم ظاهر بشم. گیج و منگ بدون اینکه بهش سلام کنم نگاش میکردم. شریف خانم خندید و گفت: سلام انیس خانم، خیلی تعریف دست و پنجه شما رو شنیدم. اومدم این پارچه رو واسم یه کت مجلسی بدوزی مادر. ایشالا دستت خوب باشه واسه خواستگاری پسرم تن کنم. آب دهنم رو قورت دادم و لبامو که انگار به هم دوخته بودن به زور از هم جدا کردم. هول کرده بودم و زبونم بند اومده بود. مادرم از دستم هرسی شده بود و پوست لبش رو به دندون گرفته بود. وقتی دید حرفی نمیزنم یه خنده پر استرس کرد و خودش رو کنارم جا داد و گفت: شرمنده شریف خانم، بچم هول شده، نه که بی هوا اومدیم تو اتاقش. با چشم و ابرو اشاره میکرد که یه حرفی بزنم. از ترس عاقبتی که بعد از رفتن شریف خانم در انتظارم بود لبای خشکم و با زبون تر کردم و گفتم: سلام، بفرمایید، در خدمتم. خدا میدونه چه جونی کندم تا همین یه جمله رو بگم، نه واسه خاطر سر و وضع ناجورم و سر رسیدن شریف خانم. بیشتر حال بدم واسه خاطر اون جمله لابلای حرفاش بود که میگفت میخواد واسه پسرش بره خواستگاری. حالم خراب شد از فکر این که کس دیگه‌ای بشه زن آقا معلم. شریف خانم با دقت یه نگاهی به دور تا دور اتاقم انداخت و خیلی سریع پارچه‌ای توی دستشو گرفت جلوی صورتم. بفرمایید دخترم، خدمت شما. دیگه نمیدونم چی از توش در میاد، ولی خب دلم میخواد خودت واسم بدوزی. آخه تعریفتو خیلی شنیدم. پارچه رو ازش گرفتم. طلایی بود با طرحهای ظریف مشکی. خیلی قشنگ بود. زورکی یه لبخند نشوندم رو لبم و گفتم: بله چشم، حتما میدوزمش. وقتی دید حرکتی نمی کنم خندید و ادامه داد: نمیخوای اندازه هامو بگیری دخترم؟ خجالت کشیدم. رفتم سمت بساط خیاطی. مادرم یه گوشه وایساده بود و سر زده بود بهم. میتونستم از همین فاصله‌ام دندوناشو بیخ گلوم حس کنم. به خاطر گیج بازیام جلوی چشم شریف خانوم حسابی ازم شاکی بود. کلی بساطم و زیر و رو کردم تا تونستم یه ورق و مداد پیدا کنم. کنارش وایسادم و آروم گفتم: شرمنده، اگه میشه چادرتون رو در بیارید. مهربون لبخندی زد و یه نگاهی به پنجره اتاق انداخت تا مطمئن بشه نامحرمی چیزی توی حیاط نیست. توی ذهنم در به در دنبال توضیحات دوخت کت مجلسی میگشتم. واسه دوختنش باید کجا رو اندازه میزدم. اکرم خانم چی میگفت اون روز؟ اما هر چی بلد بودم یادم رفته بود. متر دور کمرش گرفتم و اندازش رو نوشتم. موقع گرفتن اندازه هاش فاصلم اونقدر باهاش کم میشد که حرم نفساش میخورد به پوست داغ صورتم. به خودم لعنت فرستادم که چرا دیروز که مادرم گفته بود برو حمام تنبلی کردم و پشت گوش انداختم. مشامم پر بود از بوی تند بدنم و از فکر این که نکنه شریف خانومم همین حسو داشته باشه گریم گرفت. به هر بدبختی که بود چند تا اندازه گرفتم و نوشتم روی کاغذ. هنوز لبخند به لب نگام میکرد. کاش میشد بفهمم تو ذهنش چیا در موردم میگذره. بعد از اینکه چند دقیقه با مادرم خوشو بشی کرد خداحافظی کرد و از خونمون رفت. دل مرده و ناراحت نشستم وسط اتاق. کم حرص ترک تحصیلمو میخوردم. حالا با این سر و وضع چرک و لباسای داغون و بی زبون بازیام حسابی به همه چی گند زده بودم. مادرم تا در حیاطو پشت سر شریف خانم بست این شیر زخمی حمله کرد سمت اتاقم و با صدایی که نسبتاً بلند بود گفت: خاک تو سرت، چقدر دیروز بهت گفتم پاشو برو حمام. گندیدی تو این دخمه اما گوش نکردی. هیچ میدونی این زن کیه؟ تازه اومده این محل. اگه بدونی مادر چه پسریه. با لبای آویزون نگاش کردم. انگار که دلش سوخت. یکم اخماشو باز کرد و گفت:
ولی عیبی نداره. زیادم بد نشد. دختر هرچی چرک و چیلتر، با حجب و حیاتر. والا به خدا، دختری که هی به خودش برسه و عطر و ادکلم بزنه که دختر نیست. قصه نخوری یا ایشالله که قاپشو دزدیدی. گیج و گنگ نگاش کردم. مادرم خبر نداشت که پسر شریف خانوم خیلی پیشتر از اینا قاپ منو دزدیده. اون روز مادرم خوشحال بود و دائم زیر گوشم میخوند که حتما پسندت کرده که اومده سر وقتت، وگرنه هیچ کس حاضر نمیشه یه همچین پارچه گرون قیمتی رو بده دست یه خیاط تازه کار. با حرفای مادرم جون گرفتم و با ذوق بیشتری روی پارچه شریف خانوم کار کردم. پارچه رو که برش و کوک زدم، از مادرم خواستم بره دم خونه‌شون و خبرش کنه بیاد واسه تن زدن لباس. عصر بود و من از صبح درگیر بودم. حمام کرده بودم و موهای بلندم و که از وقتی یادم میومد کوتاه نکرده بودم رو بافته بودم پشت سرم. رو سر یه گلبهی رنگی که آبجی مریمم تو خرید عروسیش واسم گرفته بود و خیلی دوستش داشتم سر کردم و بالای سرم گره زدم. واسه پوشیدن لباس اما چاره‌ای نداشتم جز پوشیدن همین بلوزای گل و گشاد و دامنای قدیمی. بلوز سرمه‌ایم رو که از دیروز شسته بودم از رو بندرختی برداشتم و با یه دامن مشکی بلند تن کردم. از ترس مادرم جرئت نداشتم برم تو اتاقش و یکم از عطر مشهدیش به خودم بزنم. ناچار رفتم توی آشپزخونه اون سر حیاط و از توی یخچال یکم گلاب مالیدم به صورتم. بهتر از هیچی بود. سینی استکانو برای ریختن چای آماده کردم. عکس صورتم افتاده بود توی سینی استیل. با پام گل انداخته بود. انگاری باورم شده بود داره میاد خواستگاریم. هنوز توی آشپزخونه بودم که زنگ در حیاط به صدا در اومد. هر زده دویدم سمت در و وسط راه یاد چادرم افتادم. برگشتم تو ایوون و چادرم رو از روی نرده ها کشیدم. ناخودآگاه یاد معصومه و دلبریاش واسه مادرم افتادم. خودم هم داشتم همون کارا رو میکردم. در رو باز کردم. برعکس چند روز پیش حالا اعتماد به نفس از دست رفتم و تو دست گرفته بودم و با سر و زبون و خوش رو سلام کردم. نگاهش روی تک تک اعضای صورتم میچرخید. الکی لبخند میزدم تا چال روی لبم خودنمایی کنه. خوب میدونستم اگه مادرم دستش بهم برسه یه نیشگون ریز ازم میگیره تا نیشمو ببندم. اما واسه مهم نبود. اون چالای روی لپم تنها چیزی بود که صورتمو از معمولی بودن در می آورد. با شریف خانم که وارد اتاق شدیم مادرم دستپاچه دوید سمت آشپزخونه. کت مجلسی رو سمتش گرفتم و گفتم بفرمایید تن بزنید. حالا کار داره ولی میخوام عیب و ایراداشو ببینم. در حالی که نگاهشو از روی صورتم بر نمی داشت کت رو گرفت و تن کرد و گفت قربون دستت. والا از 1000 تا خیاط با تجربه‌ام بهتر دوختی دخترم. اون روز شریف خانم اونقدر ازم تعریف کرد که دیگه خودم هم باور کردم که منو پسندیده. یه هفته بعد وقتی واسه تحویل لباسش اومد بدون چونه زدن تمام دستمزدمو داد. مادرم همش به به و چهچه میکرد و از وجناتش میگفت. 2-3 هفته از اون روز گذشت و من هر روز مادرمو میدیدم که حیاط آب و جارو میکنه و چشم انتظار خواستگاره. اما خبری نشده بود و من دلنگرون بودم. چون از اون طرفم وقتی میرفتم کلاس خیاطی خبری از آقا معلم نبود. نمیدونم چقدر از تحویل کت مجلسی شریف خانم گذشته بود ولی اونقدری بود که من و مادرم جفتمون امیدمون رو از دست داده بودیم. خوب یادمه که دیگه دل و دماغی واسه رفتن به کلاس نداشتم. مادرم که خیال میکرد شریف خانم حتما عیب و ایرادی چیزی ازم دیده که پا پیش نذاشته بلای جونم شده بود و لحظه ای نبود که بهم سرکوفت نزنه. تو اون سن و سال باید زیاد خواستگار داشتم. اما من خواستگار زیادی نداشتم. درسته که برا روی خوبی داشتم. ولی همین که درسمو به خاطر تعصب احمد نصفانیمه ول کرده بودم از چشم اهل محله و فامیل افتاده بودم. البته بودن کسایی که سر و دست میشکستن واسه همچین دخترای آفتاب مهتاب ندیده و کنج مطبخ نشینی. اما خدا رو شکر آقام دوست داشت دامادش آدم حسابی باشه و سری تو سرا داشته باشه. واسه همینم از روزی که شریف خانوم پاشو تو خونمون گذاشته بود مادرم تو خیالش یه لباس عروس واسم دوخت و تنم کرد و اما حالا با نیومدنش حسابی تو ذوقش خورده بود. اواخر تیر ماه بود. با مادرم توی ایوون نشسته بودیم. قاشقمو توی پوست هندونه چرخوندم تا یه لا از هندونه خنکش بکنم و توی دهنم بذارم. مادرم قاشق توی دستشو پرت کرد طرفم و داد زد. دختر یه بیعقل. ته هندونه رو نخور کچل میشی.
همینجوری شم موندی رو دستم. کچلی تو کجای دلم بذارم؟ بغض کرده دستم رو روی لپم گذاشتم که قاشق با ضرب بهش خورده بود. درست از موقعی که از اومدن خواستگار رو قطع امید کرده بود، رابطش با من خیلی سرد شده بود. یه جوری با هم رفتار میکرد انگار تقصیر منه که شریف خانم دیگه این طرف آفتابی نشده. میدونستم توی خیالش یه دختر ترشیدم که یه خواستگار درست درمونم نداره. آبجی مرگمم سن من که بود یه بچه هم داشت. بغض کرده بودم. با همون بغض سینی پر از هندونه رو برداشتم و راه افتادم سمت آشپزخونه. اونقدر دلم پر بود که حتی به صدای زنگ در حیاطم توجه نکردم. گوشه آشپزخونه نشسته بودم و اشک میریختم که صدای آشنایی زنی به گوشم خورد. صدایی که مدت‌ها بود به انتظارش نشسته بودم. شریف خانم، خودش بود. دماغمو با صدا بالا کشیدم و از لای در آشپزخونه سرک کشیدم به بیرون. با همون چادر قهوه‌ای خوش رنگش وسط حیاط وایساده بود و با مادرم خوشوبش میکرد. چرا اون لحظه حس میکردم صدای شریف خانم که با محبت سراغ منو از مادرم میگرفت قشنگترین صدای دنیاست. شاید چون اون صدای مادر مردی بود که عاشقش بودم و روزها بود که تو بیخبری ازش دست و پا میزدم. اونقدر غرق فکر و خیال بودم که نفهمیدم شریف خانم کی حرفاشو زد و رفت. با صدای بسته شدن در حیاط به خودم اومدم. مادرم دوید سمت آشپزخونه و ذوق زده بغلم کرد و گفت میدونستم قاپشو میدزدی. میدونستم. وای دختر، نمیدونی چقدر واسط خوشحالم. سفت بغلم گرفته بود و چشماش از ذوق برق میزد. ادامه داد انیس، شریف خانم اومده بود. گفت اگه اجازه بدین آخر هفته واسه امر خیر مزاحمتون بشیم. باورت میشه؟ نه، باورم نمیشد. همینجور زور زده بودم بهش و نگاش میکردم. زبونم انگاری بند اومده بود. مامانم چرخی دور خودش زد و عین دیوونه ها تکرار کرد چرا باورت نشه؟ والا دلشم بخواد. دختر دارم یه تیکه ماه. از هر انگشتش یه هنر میریزه. به زور تونستم پوزخندم رو کنترل کنم. انگار نه انگار همین چند دقیقه پیش خودش بود که با حرفاش دلمو شکست. ولی خبر خواستگاری آقا معلم اونقدری واسم شیرین بود که تلخی حرفای مادرم یادم رفت. دست با چه نگاهی به سر تا پام انداخت و گفت باید یه دستی به سر و رود بکشم. بذار برم بازار یه پارچه بخرم بدم اکرم خانوم یه بلوز قشنگ واسط بدوزه. وای باید به آقاتم خبر بدم. شریف خانوم گفت باهاش حرف بزنم فردا میاد جواب بگیره که بیان یا نه. باید یکم واسهشون تاقچه بالا بذارم که خیال نکنن خیلی دهنمون بازه واسه این وصلت. بی توجه به حرفاش تموم فکرم پی اون پوست هندونه‌ای بود که خورده بودم. نکنه راستی کچل بشم. مادرم قبل از اینکه با آقام خبر بده رفت بازار تا یه تیکه پارچه بخره واسم. عین خیالم هم نبود که واسه سلیقه و نظرم تره خورد نکرد. مگه مهم بود؟ تنها چیزی که اون روزا و اون لحظه ها واسه من ارزش داشت رسیدن به آرزوم بود. دلم میخواست زن آقا معلم بشم. یعنی اسمش چی بود؟ چند باری از زبون معصومه شنیده بودم که آقای صابری صداش میکردن. من حتی اسم کوچیکشم نمیدونستم و اینجوری دلمو بهش باخته بودم. چه فرقی میکرد اسمش چی باشه؟ حسن، حسین، علی، محمد. مهم این بود که تا نگاهم به چشمای عسلی رنگش میافتاد قلبم شروع میکرد تون زدن. هوا تاریک نشده مادرم با یه پارچه کرمی رنگ برگشت خونه. تا شب بشه و آقام و احمد بیان 1000 بار پارچه رو به صورتم نزدیک کرد و قربون صدقم رفت. آقام که اومد شام نخورده مادرم با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که برم تو اتاق خودم. میدونستم دل تو دلش نیست که خبر خوشو به احمد و آقام بده. چی بهتر از این که یه معلم بیاد خواستگاری دختری که خودشون خیال میکردن رو دستشون مونده. پشت در گوش وایسادم. همونجور که فکرشو کرده بودم آقام و احمد از خدا خواسته قبول کردن. اون روزا آوازه خانواده صابری و پسر معلمشون کل محل رو پر کرده بود و همه از خداشون بود دل آقا معلمو به دست بیارن. اینکه اون شب و تا صبح نتونستم پلک روی هم بذارم زیادم چیز عجیبی نبود. تا صبح 1000 بار خونه رویاهامو ساختم و کنار آقا معلم زندگی کردم. بماند که شریف خانوم صبح کله سحر اومد دم خونمون و مادرم با چه پوز و افاده‌ای بهش گفت آقام اجازه داده واسه حرفای اولیه بیان. اونقدر ذوق داشتم که نذاشتم مادرم پارچه‌ای رو که خریده بود ببره دم خونه اکرم خانوم. دوست داشتم خودم با دستای خودم بدوزمش.
اندازه هامو مادرم گرفت و با ذوق دست به کار شدم. مادرم بالای سرم نشسته بود و همونطور که نگام میکرد گفت: میگم انیس، یکم جمع و جورتر بدوز، قشنگ تو تنت وایسه. جفت ابروهام از تعجب پرید هوا. کسی که تا دیروز اگه یه ساره موهام پیدا میشد سیاه و کبودم میکرد، حالا میگفت لباستو تنگتر بدوز تا به تنت بشینه. میدونستم همه اینا واسه خاطر ذوق شوهر کردنمه. تا پنجشنبه 3 روز فاصله بود، ولی واسه من قد 3 سال طول کشید. اما بالاخره اون پنجشنبه از راه رسید. بلوز کرمی رنگم رو 1000 بار تنم کردم و هر بار جلوی آینه ایستادم و هی تصویر دیدارم باهاش میومد توی خاطرم و خجالت میکشیدم. با اون دم پایه‌ای رنگ رو رفته و لباسای کهنه. آبجی مریم از صبح اومده بود خونمون تا کمک دست مادرم باشه. صدای جیغ و داد مبینا دخترش از تو حیاط باعث میشد کمتر تو فکر فرو برم. جلوی آینه وایستاده بودم و تمرین میکردم که چجوری بخندم که هم چالم پیدا بشه هم زیاد نیشم وا نشه. که در اتاق بی هوا باز شد. مریم بود که میگفت: انیس بیا اینجا ببینم. درو پشت سرش بست و کیفشو که یواشکی آورده بود تو اتاقم از زیر پیرهنش کشید بیرون و آروم گفت: میخوام یه دستی به سر و روت بکشم. تو که نمیدونی این آقا معلمه چه بر و رویی داره. من چند باری تو محل دیدمش. به چشم برادری خیلی خوبه. خجالت زده نگاش کردم که از تو کیفش یه موچین کشید بیرون و همونجور که یه چشمم به پنجره ی اتاق بود تا مامان نرسه با دست منو کشید جلو. زیر گوشم گفت: یکم درد داره ولی میارزه. آخه اینا چیه پشت لبت؟ عین اصغر آقا سیبیل طلا شدی. با ترس دستمو پشت لبم گذاشتم و خودمو عقب کشیدم. گفتم: آبجی اگه مامان بفهمه پوست سرمو میکنه. میگه تا شوهر نکردی نباید یه تار مو هم از صورتت کم شه. مریم کلافه یه چشقوره بهم رفت و گفت: هیچی نمیفهمه. نمیخوام که ابروهاتو نخ کنم. میخوام یکم از این سیبیلاتو کم کنم نزنه تو ذوقشون. دو دل بودم و از طرفیم از خودم بود قیافم قشنگ بشه، ولی از مادرم میترسیدم. مریم چند تا دونه از موهای پشت لبمو که مشکی تر از بقیه بود برداشت تا یکم صورتم تمیز به نظر بیاد. با اینکه تغییر چندانی نکرده بودم، ولی خب سیاهی پشت لبم کمتر شده بود. مریم یه ماتیک کوچیک از توی کیفش در آورد و یواشکی تو چنگم گذاشت و گفت: اینو بگیر، وقتی ما رفتیم تو اتاق صدات که کردن چای بیاری یه کوچولو بزن به سر انگشت تو بمال رو لبات. انیس فقط یکما، در حدی که صورتت از این بیروحی در بیاد اما پیدا نباشه. با ذوق به ماتیک تو دستم نگاه کردم. مریم یه نگاهی به بلوز کرمیم که روی رخت خوابا انداخته بودم تا چروک نشه انداخت و گفت: خیلی قشنگه آبجی، با چی میخوای بپوشیش؟ گفتم: با دامن مشکی و روسری گلبه‌ای که خودت خریدی واسم. اخماشو کشید تو هم و ادامه داد: آخه دختر، کی بلوز کرمی رو با روسری گلبه‌ای میپوشه؟ این که هر دوشون نوع قشنگن دلیل نمیشه که با هم بپوشی. گیج و منگ نگاش میکردم که کلافه نفسشو بیرون داد و توی حرکت روسری خودشو از سرش در آورد. گرفت جلوم و گفت: بیا بگیر، تو اینو امشب بپوش. رنگش به رنگ بلوزت بیشتر میاد. به روسری ساتن توی دستم نگاه کردم. طلایی رنگ بود و الحق که عجیب رنگش به رنگ بلوزم میخورد. گفتم: پس خودت چی آبجی؟ گفت: من یکی از روسریای مامانو سر میکنم. مهم تویی امشب. مریم با حرف و کاراش دلمو گرم میکرد. توی اون خونه‌ای که همه چشمشون روی احمد و حرفاش بود، حضور آبجی مریم واسه من یه نعمت بود. هرچند کم میومد و شاید ماهی یه بار، ولی همونم غنیمت بود. تا هوا تاریک بشه و وقت رسیدن خواستگارا برسه 1000 بار جون دادم. مادرم دست باچه دور خودش میچرخید و هی به جون مریم غر میزد. آقام و احمد دم غروب از حجره اومدن و رخت نو تنشون کردن. توی آشپزخونه داشتم چروکای چادرمو با گرمای کتری صاف میکردم که زنگ در به صدا در اومد. قلبم تو سینه بیقراری میکرد و دستپاچگی مادرم حالمو بدتر میکرد. چادرشو زیر گلوش مرتب کرد. هنوز پاشو از آشپزخونه نذاشته بود بیرون که نگام کرد و گفت: انیس مادر، تا صداد نکردم نمیای تو اتاق. حواستم باشه نیشه تو جلوی مهمونا وا نکنی. موقع چای آوردنم حواست باشه سینی پر از چای نشه. همینجور یه بند غر میزد که مریم هلش داد سمت حیاط و برگشت طرفم. انیس،
تو خوشگل‌ترین دختری هستی که تو کل عمرم دیدم. چه بخندی چه نخندی، اون چشمای درشت قهوه‌ای با مژه‌های بلند سیاهت دل همه رو میبره آبجی. مریم اینا رو گفت و رفت. میدونستم واسه خاطر دل من این حرفا رو زده. وگرنه من اونقدر هم که آبجی میگفت قشنگ نبودم. تأثیر حرفاش اونقدر روم زیاد بود که دیگه دستام نلرزه و اون تصویر لباسای داغون و دمپایه‌های رنگ رو رفته از جلوی چشمم پاک بشه. نمیدونم چقدر نشستم گوشه آشپزخونه و چند بار استکانای کمرباریک رو پر و خالی کردم تا صدای مادرم بلند شد. ولی میدونم اونقدری طول کشید که ماتیک کوچیک آبجی مریم توی مشتم خیس عرق شده بود. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. همون جور که گفته بود انگشتم رو روی ماتیک کشیدم و بعدم روی لبم مالیدم. توی سینی استیل یه نگاه به صورتم انداختم. رو سری طلایی رنگ آبجی مریم زیاد به رنگ پوستم نمی اومد و پشیمون شدم که چرا همون رو سری گلبه‌ای خودم که خیلی بهم می اومد و سر نکردم. پشت لبم تا چند ساعت پیش سوز میداد. ولی حالا آروم شده بود و دیگه خبری از قرمزی جای سیبیلای کنده شده نبود. چادرمو زیر بغل زدم و سینی رو توی دستم گرفتم. تا برسم پشت در اتاق یه بند با خودم تکرار می‌کردم من خوشگل‌ترین دختریم که دیده. چه بخندم چه نخندم. انگاری داشتن تو دلم رخت می‌شستن. و از نگرانی حتی یادم نمی‌اومد باید چجوری لبخند بزنم که چالم پیدا بشه و لبام زیادی کش نیاد. در اتاقو با پا آروم باز کردم و با قدمای لرزون رفتم داخل. مادرم تأکید کرده بود چای رو اول بگیرم جلوی شوهر شریفه خانوم. یه سلام آروم و محجوب دادم بهشون. شریفه خانوم همون جور که با ذوق نگام می‌کرد قربون صدقم میرفت. شوهرش کنار آقام نشسته بود. مردد بودم بین اینکه چای رو اول جلوی آقام بگیرم یا حاج آقا صابری که آقام پیش دستی کرد و با دست اشاره کرد حاجی بفرمایید چایی. آقای صابری گره ابروهاش رو باز کرد و گفت به به این چایی خوردن داره. سعی کردم در جواب حرفش یه لبخند کوچیک بزنم. نگاه‌های سنگینشون باعث شده بود دست و پام شروع به لرزیدن کنه. تو مهمونا یه آقا و خانم جوونم بودن که اصلا نمیشناختم. آخر سر چایی رو جلوی آقا معلم گرفتم که کنار احمد نشسته بود. خوش‌تیپ‌تر از همیشه یه کت و شلوار مشکی بدون کراوات. انگاری که کراوات زدنش فقط مال مدرسه بود. سرش با این بود و نگام نمی‌کرد. خدا رو شکر کردم که چش تو چش نشدیم. چون نگاه‌های خیره و عصبی احمد باعث شده بود قالب تویی کنم. دستپاچه پوست لبمو به دندون گرفتم تا کمی از رنگ ماتیکم کم کنم. احمد با چشم و ابرو اشاره کرد برگردم تو آشپزخونه. با اجازه ای گفتم و از اتاق بیرون زدم. در رو پشت سرم بستم و سینی رو محکم توی بغلم گرفتم و یه نفس عمیق کشیدم. باید برمیگشتم تو آشپزخونه ولی دلم مونده بود توی اون اتاق پیش اون دوتا چشم عسلی که برعکس همیشه زل نزد توی چشمم. سرمو به در چسبونده بودم که آقا صابری با تک سرفه‌ای گلوشو صاف کرد و گفت والا آقای محمدی ما امشب مزاحمتون شدیم تا ببینیم این آقا محسن ما رو به غلامی قبول میکنید یا نه. والا پسرم روزنامه چیه؟ شغلش آبرومنده و درآمدش هم خوبه. دیگه نفهمیدم چی گفت. ولی همین که شغلشو شنیدم سرمو تون تکون دادم تا فکر و خیالای اضافی گورشونو گم کنن. نمیدونم اونا ساکت شده بودن یا من گوشم کر شده بود. ولی هرچی که بود سکوت بود و سکوت. همون جوری بی حرکت تو راهرو نشسته بودم. تو یه لحظه کاخ آرزوهام بیرونه شد. مردی که عاشقش بودم و به عشق دیدنش زندگی می‌کردم اومده بود خواستگاریم. ولی نه واسه خودش. چشمامو با درد روی هم فشار دادم. انیس تو اگه شانس داشتی که الان اینجا نبودی. به هر جون کندنی بود از روی زمین بلند شدم و خودمو کشوندم تو حیاط. دوست نداشتم کسی منو توی اون حال و روز ببینه. پاورچین رفتم سمت آشپزخونه. توی تاریکی نشستم و زانوی غم بغل گرفتم. کی جرأت داشت به این جماعت بگه من دلم جای دیگه گیره؟ آقا مگه میفهمید که دخترش خاطرخواه آقا معلم شده خودشو دار میزد؟ یا شایدم منو میسپرد دست احمد
تا آتیشم بزنه. بغض داشت خفم میکرد. یه جوری دل و دینمو بهش باخته بودم که حتی توان نداشتم خودمو کنار کس دیگه‌ای تصور کنم. اصلا باد بهشون میگم بذار هر کار میخوام بکنن. میگم که من اصلا میلی به این یارو روزنامه چیه ندارم. مگه چی کار میکنن؟ هر کارم بکنن بهتر از اینه که زن یکی بشم که اصلا دلم باهاش نیست. اصلا این یارو یهو از کجا سر و کلش پیدا شد؟ کجا بود تا الان؟ چرا تا حالا توی محل ندیده بودمش؟ چرا هیچ کسی هیچی نگفته بود راجبش؟ چشمم رو هم فشار دادم تا قیافش رو به یاد بیارم. درست برعکس آقا معلم. چشم و ابروی مشکی با قدی متوسط، موهای لخت و صورت ستیغ شده. مرد خوش قیافه ای بود. ولی من دلم گیر اون چشمای عسلی مهربونی بود که امشب هیچ بویی از مهر و محبت نداشت. اصلا مگه اونم خاطر منو نمیخواست؟ چرا پا شده بود اومده بود خواستگاری واسه کس دیگه؟ اصلا من از کجا میدونستم اونم خاطرمو میخواد؟ مگه حرفی زده بود؟ کاری کرده بود؟ جز این که هر از گاهی یه نیم نگاه به هم مینداخت و منم اونو میذاشتم پای خاطرخواهی. از حماقتم لجم گرفت. موهامو چنگ زدم و دستمو جلوی دهنم گرفتم تا صدای گریه هام نره بیرون. از دست خودم عصبی و کلافه بودم. اونقدر گریه کردم که حس کردم دیگه نفسم در نمیاد. سرم رو زانوهام بود که صدای مریم رو بالا سرم شنیدم. آروم گفت: انیس آبجی، چرا تو تاریکی نشستی؟ چرا هرچی صدات میکنیم جواب نمیدی؟ پاشو بیا، مهمونا رفتن. تو تاریکی آشپزخونه چش دوختم بهش که با یه حرکت چراغ رو روشن کرد. خیلی وقت بود توی اون دخمه نشسته بودم و گریه میکردم. واسه همین نور زرد چراغ چشممو اذیت میکرد. دستمو جلوی صورتم گرفتم و گفتم: باشه آبجی، تو برو، منم میام. صدام گرفته بود. میدونستم مریم به همین راحتی‌ها ولکنه این صدای گرفته و صورتی که سعی داشتم ازش بدزدم نیست. صدای خشخش لباسش رو میشنیدم که داره به هم نزدیک میشه. آروم گفت: انیس، نگام کن ببینم. چرا گریه کردی؟ هنوزم پر بودم از غصه. تا گرمای دستش رو روی دستام حس کردم دوباره حقیق گریه هم شروع شد. مریم شوکه نگام میکرد و گفت: انیس، یه حرفی بزن. قلبم الان وامیسته. آبجی مریم تنها کسی بود که من میتونستم درد دلم رو بهش بگم. ولی خب چه فایده؟ وقتی اونم کاری از دستش بر نمی اومد چه فایده ای داشت؟ چرا باید با حرفام حال اونم خراب میکردم؟ دستامو پس زدم و دستای گرمشو دور صورتم قاب کرد. گفت: انیس، با من حرف بزن. چی شده؟ از این یارو خوشت نیومده؟ والا مرد بدی نیست، اما خب راستش منم خورد تو ذوقم. خیال میکردم واسه آقا معلم دارن میان. صورت پکر و ناراحتش حال منو بدتر میکرد. خیلی سریع خودش رو جمع کرد و ادامه داد: ولی انیس، معلم و روزنامه چی فرقی نداره به خدا. اینا جفتشون دستشون گردن همه. دوتاشون پسرای شریف خانومن. تازه انگار این یارو وضع مالیش هم بهتره. میگفتن خونه سوا داره، یعنی لازم نیست بری پیش مادر شوهر. دیگه چی بهتر از این؟ دل مرده نگاش کردم. اون چه میدونست تو دل من چه خبره؟ با صدای گرفته پریدم وسط حرفش رو گفتم: من نمیخوام شوهر کنم آبجی. چشمای وحشت زده و از حدقه در اومدش رو هیچ وقت یادم نمیره. با ترس پشت سرش رو نگاه کرد تا مبادا کسی جز خودش صدامو شنیده باشه و گفت: زده به سرت؟ میخوای احمدو بندازی به جون خودت؟ بابا بهتر از اینا دیگه هیچ کی در این خونه رو نمیزنه انیس. عقل داشته باش. من جای تو بودم با کله قبول میکردم. به خدا از مجید منم بهتره. دلم میخواست داد بزنم بگم: تو چه میفهمی از حال من؟ تویی که تا چشم باز کردی مجیدو بستم به ناف تو تا خودتو شناختی خاطرخواه شدی و اولین و آخرین خواستگارت همونی بود که میخواستی. تو چه میفهمی از حال من؟ ولی مثل همیشه ریختم تو خودم و به جاش اشک ریختم. مریم دلسوزانه نگام کرد. چشماش غم داشت، یه جوری که انگار میدونست چه غمی رو دلمه و نمیخوام به زبون بیارم. دستی به سرم کشید و گفت: پاشو قربونت برم. پاشو اینا رو ننداز به جون خودت. به خدا بهترین موقعیت واسه فرار از این خراب شده. یارو باسواده. شاید تونستی رگ خوابش رو به دست بیاری و باز بری سراغ درس و مدرسه. اما من دیگه حتی امیدی واسه درس خوندنم نداشتم.
من تموم عشقم به درس و مدرسه واسه رسیدن به آقا معلم بود. آبجی دستمو گرفت و بلندم کرد و از شیر آب چند تا مشت آب یخ پاشید تو صورتم. بعدم رفتیم سمت اتاقا. وقتی دوره هم توی اتاق نشستیم هنوز صورتم خیس بود. آقام یه لم افتاده بود روی متکا و دونه های تسبیح توی دستشو یکی یکی بالا پایین میکرد که مادرم گفت میگم هاشتقی کاش اینقدم تاقچه بالا نمیذاشتی. همین امشب بله رو میدادیم قال قضیه کنده میشد. آخه از اینا بهتر کی در این خونه رو میزنه؟ با گوشه روسری طلایی آبجی مریمم خیسی صورتمو گرفتم و زل زدم به مادرم که نگران پریدن خواستگار دخترش بود و هیچ توجهی به چشمای سرخ از اشکش نمی کرد. آقام تسبیحو تو چنگش گرفت و گفت چی میگی خانم؟ همینجوری الکی هم نیست که. باید یکم پرسجو کنم. ما اون پسرش رو میشناختیم که معلم بود. والا این یارو روزنامه چیه از کجا پیدا شد؟ من اصلا خوشم نمیاد از این قرتی بازی‌ها. احمد در جواب پدرم گفت حاجی شما امر کن، من خودم همین فردا میرم محل کارش. ته و توی همه چی رو در میارم. خیالتون تخت. اون شب بدون اینکه کسی از من نظری بپرسه یا توجهی بهم بکنه تصمیم گرفتن احمدو بفرستن تحقیق. تا خود صبح دعا میکردم یه چیزی ازش دستگیر احمد بشه و راحت بشم. تا هوا روشن بشه پلک روی هم نذاشتم. آبجی مریم که رفت انگار بغضم سنگین تر شد. جز اون کسی رو نداشتم که دردمو بهش بگم. گرچه به همونم جرئت نکردم بگم خاطرخواه شدم. بگم بذر عشق آقا معلم چند وقته که تو دلم جوونه زده. بگم چه شبایی که تا سحر با خیالش سر نکردم. بگم به عشق اون دوتا چشم عسلیش تا الان زندگی میکردم. نگفتم و تموم حرفام شد یه زخم کنج دلم. احمد آفتاب نزده از خونه زد بیرون. تو دلم هزار جور نظر و نیاز کردم تا یه چیز بدی از این خواستگار تازه از راه رسیده دستگیرش بشه و آقام سنگ قلابشون کنه. تا زور هرچی کار تو خونه بود کردم تا حواسم پرت بشه. دلم شور میزد. دلواپسی مادرم واسه خبری که احمد میخواست بیاره حالمو خرابتر میکرد. نشسته بود لبه ایوون و تسبیح آقامو تو دست میگردوند. هر کسی نمیدونست خیال میکرد 30-40 سال سن دارم که مادرم اونقدر نگران موندن و ترشیدنمه. داشتم گلبرگای ریخته شده از گل محمدی توی باغچه رو جارو میزدم که زنگ در به صدا در اومد. مادرم اونقدر هول بود که بدون اینکه چادر سر کنه دوید سمت در رو بازش کرد. چشمم که به قامت بلند احمد تو آستونه در افتاد جارو رو انداختم زمین و پلکامو رو هم فشار دادم. اون لحظه جز نذر کردن چیز دیگه‌ای به ذهنم نمیرسید. خدایا قول میدم اگه حاجتمو بدی تا 10 سال دیگه نظری خانم جون رو تو روز عاشورا تنهایی بشورم. دلم واسه خودم کباب شد. چرا نمیتونستم حرف دلمو بهشون بگم که اینجوری دست به دعا نشم؟ که با تشر احمد چشممو باز کردم. هی انیس، چرا این مجسمه وایسادی اونجا؟ یالا برو تو خونه، خوش ندارم الکی بپلکی تو حیاط. بدون اینکه جوابشو بدم سرمو انداختم زیر و رفتم تو اتاق بزرگه تا بتونم صداشونو بهتر بشنوم. کف دستام از استرس حرفای احمد خیس عرق شده بود. نشستم زیر پنجره. صدای دمپایی آقام که اون روز به هوای خبرای دست اول احمد نرفته بود حجره باعث شد گوشامو تیز کنم. بگو ببینم پسر چه خبر؟ رفتی محل کارش؟ میشناختنش؟ تا صبح چش رو هم نذاشتم به خدا. احمد گفت والا حاجی رفتم دفتر خونشون، همه میشناختنش. رو سرش قسم میخوردن. میگفتن مدیر روزنامه خونه است انگاری. چیز بدی راجبش نمیگفتن. تنهایی بهش این فکل کراواتی بودنشه. زیاد با این تیپ و قیافه و مدل حرف زدنش حال نمیکنم حاجی. ناامید چشمامو رو هم گذاشتم. میدونستم آقامم از این مدل آدما خوشش نمیاد. از این آدمایی که لفظ قلم حرف میزنن و حرفای قلمبه سلمبه تحویل آدم میدن. ولی این یکی فرق داشت. حالا این آدم فکل کراواتی لفظ قلم حرف بزن پسر شریف خانم و آقای صابری بود که یه محل وقتی راجبشون حرف میزدن آب از لب و لوچشون آویزون میشد. آقام گفت پسر من خودمم دل خوشی از این تیپ آدما ندارم. یه جوری حرف میزنن انگار میخوان اون 4 کلاس سوادشونو به رخ آدم بکشن. ولی چاره چیه؟ بهتر از اینا در این خونه رو نمیزنه. این دخترم سنش داره بالا میره. دندونامو با هرس روی هم فشار دادم. من فقط 16 سالم بود. تمام هم سن و سالای من
تو این ساعت داشتن تو باشگاه اسبسواری خوش میگذروندن. اون وقت ننه بابای من تموم فکر و ذهنشون به یه شوهر دادن دختری بود که خیال میکردن مونده رو دستشون. تو همین افکار بودم که مادرم گفت والا حاجی، منم میگم نه نیار، خوبیت نداره، همینجوریشم افتادیم سر زبونا. دیگه کل محل میدونن شریف خانومینا اومدن خواستگاری انیس ما. اگه بخوای ردش کنی 1000 جور حرف پشتمون در میارن. میگن دخترشون چه عیب و ایرادی داشته که پسندش نکردن. رگ خواب آقام تو مشت مادرم بود. میدونستم با این حرفا تو کسری از ثانیه رأیشو عوض میکنه. آقام یه بازار و یه محل رو انگشتش میچرخون، ولی رو حرف مادرم حرف نمیزد. فاتحه خودم و زندگیم و آرزوهامو خوندم تا عصر بشه و شریف خانم بیاد پی جواب. مادرم 1000 بار حیاط آب و جارو کرد و زیر کتری رو روشن کرد تا جوش بیاد و دوباره خاموش کرد. دل مرده و غمگین نشسته بودم پشت چرخ حیاطیم. از صبح نه لب به چیزی زده بودم نه با کسی حرف زده بودم. هیچ کس هم سراغی ازم نمی گرفت. صدای زنگ حیاط رو نشنیدم یا شایدم مادرم اونقدر هول بود که زنگ نخورده در رو واسش باز کرده بود. صدای پرناز و اشوه معصومه که به گوشم خورد، پر هرس نفسم رو بیرون دادم. با این حال و روز اصلاً حوصله اینو نداشتم که بخواد بیاد جلوی چشمم بشینه و یه بند واسه مادرم و احمد دلبری کنه. اومد در اتاقم و گفت سلام انیس خانم، داری میری خونه ی شوهر، ما رو تحویل نمیگیری؟ پشت چشم واسمون نازک میکنی؟ بی توجه بهش پارچه دامنی مشکی رنگ مشتری رو برداشتم و تو هوا تکون دادم. خودش رو به هم نزدیک کرد و با همون چادر گلدارش نشست کنارم و گفت انیس، درست شنیدم؟ شریف خانم واسه رضا اومده بود خواستگارید؟ پس مهدی چی؟ با شنیدن اسمش قلبم یهو ریخت. لبام شروع کرد به لرزیدن. با بغض لب زدم مهدی؟ معصومه گفت آره دیگه آقا معلم. وای انیس، تا شنیدم چادر انداختم سرم اومدم سر وقتت. خود شریف خانم واسه مادرم تعریف کرد. نمیدونم چرا رضا. این یارو اصلا با اینا زندگی نمیکنه که. چشمام میسوخت و گلوم خوش شده بود و صدایی ازم در نمی اومد. معصوم که حال خرابمو دید سورکی لبخند زد و گفت البته انیس، این رضا خیلی بهتر از آقا معلمه ها. میگن خونه یه سوا داره، اگه زنش بشی میبرتت وسط شهر زندگی کنی، ولی اگه زن آقا معلم میشدی باید ور دل شریف خانوم صبح تو شب میکردی. کلافه رو ترش کردم و گفتم معصوم بسه، ساکت شو تو رو خدا، حوصله ندارم. معصوم گفت خوبه کم اوقات تلخی کن تو هم. حالا چه فرقی داره این با اون؟ مهم اینه شوهر کنی. یه جوری چپ چپ نگام میکرد که لجم گرفت و گفتم فرقی نداره. پس به جای اینکه هر روز بیای اینجا واسه احمد اشوه خرکی بریزی، برو دم خونه ی حسن کفترباز اشوه بریز. چه فرقی داره؟ هان، شوهر شوهره. عصبی شده بودم و صدامو انداخته بودم پس کلم. مادرم در اتاقو بی هوا باز کرد و گفت چه خبرت دختر یه چش سفید؟ صدات کل محله رو برداشته. چه شوهر شوهری هم میکنه؟ بذار اسمت بره تو سجلش، بعد این حرفا رو بزن. واه واه واه، دخترای این دور و زمونه حیا رو خوردن، آبرو رو قید کردن. نفسمو با هرس بیرون دادم و بی توجه بهشون مشغول کارم شدم. معصوم در حالی که سعی میکرد مادرم رو آروم کنه از اتاق کشوندش بیرون. هنوز گونه هام از هرس حرفای مادرم میسوخت که صدای شریف خانم رو شنیدم. خوشحال و خندون بود و انگار نسبت به چند روز پیش جوانتر شده بود. چرا دیگه صداش به نظرم قشنگترین صدای دنیا نبود؟ مادرم جواب مثبت خواستگاری رو با کلی ادا و اطوار به شریف خانم داد. سرمو گذاشتم روی میز چرخ خیاطیم و چشمامو که از هجوم اشک میسوخت بستم. حتما قسمت منم این بود دیگه. این زندگی کی با من سر سازگاری داشت که حالا دومین بارش باشه. من کی روی خوش دیده بودم از بخت و اقبالم که حالا انتظار یه ازدواج پرشور و عشق داشتم. از همون اول بسم الله خدا با یه قلم سیاه روی پیشونی اقبال من نوشته بود حسرت به دل. حسرت خیلی چیزا مونده بود به دلم. این عشق پرسوز و گدازم روش. اصلا عشق یه طرفه به چه دردی میخورد. اون اگه خاطر منو میخواست که پا نمیشد واسه برادرش بیاد خواستگاری. چه احمقی بودم که خیال میکردم
واسه 2 کلوم حرف زدم وسط کوچه خاطرخواهم شده. اصلاً منو چه با آقا معلم خوشبر و روی باسواد. آخرین بچه یه خانواده متوسط پایین شهری که به خاطر غیرت بیجای برادرش و آقاش ترک تحصیل کرده و چند روز یه بار صدای داد و هوارش زیر مشت و لگدای مرد خونه کل محله رو پر میکنه. منو چه به اون مرد آخه. اون مرد دور و برش پر بود از زنای سانتیمانتال خوش قیافه که نه تنها پشت لبشون سیبیل ندارن بلکه تن و بدنشون بوی قرمه سبزی نمیده. از اون زنایی که ناخنای دستشون رو از ته نمیگیرن. از همونا که بلدن موقعی حرف زدن با مرد غریبه چجوری احساساتشون رو کنترل کنن که دست دلشون رو نشه پیشش. نمیدونم که اشکام صورتمو خیس کرده بود. تنم از حرص میلرزید یا از غصه. اونقدر غرق فکر و خیال بودم که نفهمیدم که شریف خانم رفت و آبجی مریم و دخترش اومدن. تنها خوبی شوهر کردنم اومدن یه وقت و بی وقت آبجیم بود که باعث شده بود یکم حالم جا بیاد. تو حیاط کنار مادرم وایساده بود و میگفت چه خبره اینجا؟ جواب مثبتو دادید رفت. شریف خانم داره کل محله رو شیرینی میده. بغضمو به زور قورت دادم و با سر آستینم صورت خیسمو پاک کردم. سرمو گرم خیاطیم کردم تا آبجی مریم تموم خبرها رو از مادرم بگیره و بعدش بیاد سر وقتم. سعی میکردم دسته چرخمو که احمد تعمیرش کرده بود اونقدر تند تاب بدم تا صدای مادرم به گوشم نرسه. یه فکری عین خوره افتاده بود به جونم که نمیذاشتم تمرکز کنم و همش چرخم نقش جمع میکرد و من کلافه دست از کار میکشیدم. فکر این که آقا معلم هیچ علاقه‌ای به من نداشته و من تموم این مدت داشتم روی آبخونه رویاهامو میساختم عذابم میداد. مریم وارد اتاقم شد و گفت به به عروس خانم، میبینم که چشم ما رو دور دیدی و بله رو دادی رفته. سرمو بلند کردم و سر زدم تو چشماش. حتما چشمام سرخ شده بود که یهو لبخند سرخوشش جمع شد و ابروهاش گره خورد تو هم. در و پشت سرش بست و اومد کنارم. توی اون خونه کسی جز مریم به من توجه میکرد آخه. من از دیشب حالم همین بود و هیچ کس خم به ابروش نمی آورد. این روز واسم روشن بود که همشون میدونستن من به این وصلت راضی نیستم، ولی ککشونم نمیگزید. مریم آروم گفت انیس چرا همچین میکنی با خودت آخه؟ چرا سختش میکنی دورت بگردم؟ دوباره اشکام شروع کرد به باریدن. سرمو چسبون به سینه‌ش و گفت آبجی فدات شه، به خدا رضا مرد بدی نیست. مجیدو فرستادم محل کارش تا یکم پرسجو کنه. به خدا عاقبت به خیر میشی. من نمیدونم تو توی این خونه چی دیدی که حاضر نیستی ازش دل بکنی. غمزده سرمو از سینه جدا کردم. آروم جوری که شک داشتم صدامو بشنوه لب زدم آبجی دل من جای دیگه گیره. رنگش که پرید و لبی که به دندون گرفته شد نشون میداد صدامو شنیده. با ترس برگشت طرف پنجره. ناخودآگاه نگاهش رو دنبال کردم. مادرم در حیاطو واسه آقام احمد باز کرده بود. بند دلم پاره شد. مریم گفت انیس جون هر کسی دوست داری دیگه این حرفو نزنی یا اگه آقا جون بفهمه زندت نمیذاره. صداش از ترس میلرزید. حتی آبجی مریمم درد دل منو نمیفهمید. اصلا چرا انتظار داشتم اون منو بفهمه؟ اون که خوب و خوش کنار عشقش دور از این خونه زندگی میکرد. با حرص اشکامو پس زدم و گفتم بذار بکشه راحت شم از این زندگی. دلم نمیخواد زن این یارو بشم. وحشت زده دستشو جلوی دهنم گذاشت و گفت صدا تو بیار پایین میشنون. انیس سر جدت شر درست نکن. تو که خودت خوب میدونی احمد چه کله خریه. اگه به گوشش برسه اول تو رو میکشه بعد اون یارو رو. تو که نمیخوای بلای سر کسی بیاد. میخوای. درست دست گذاشته بود روی نقطه ضعفم. بی‌حوصله دستمو از تو دستش کشیدم بیرون و گفتم آبجی این حرفا رو هم نمیزدی من قصد نداشتم به کسی چیزی بگم. به تو هم که گفتم میخواستم درد دلم کمتر بشه. چشماشو واسه چند لحظه روی هم گذاشت و گفت پاشو دورت بگردم. پاشو اینجوری غمبرک نزن. بیا بریم بیرون یه هوایی به کلت بخوره. واسه آخر هفته قراره بله برون گذاشتن. با اینکه انتظار همین حرفا رو ازش داشتم ولی دلم ازش گرفت. بی‌حوصله نگاهی بهش انداختم و گفتم تو برو آبجی من کار دارم. باید سفارش مشتری رو تموم کنم. مریم که رفت دوباره زانوی غم بغل گرفتم.
جز خودم کسی رو نداشتم که دلداریم بده. باید دفن می‌کردم این عشق بی سرانجامو تو دلم. موقع شام هیچ کسی سراغی ازم نگرفت و منم از خدا خواسته با شکم گرسنه خوابیدم. صبح آفتاب نزده مادرم بالای سرم وایساده بود و میگفت پاشو دختر، پاشو، باید یه دستی به سر و گوش خونه بکشیم. آخر هفته جشن داریم. خوبیت نداره گرد و خاک نشسته باشه جایی. کلافه و عصبی به زور از رخت خواب دل کندم. تمام تنم کوفته بود از بیخوابی شب گذشته. تا خود پنجشنبه مادرم کل خونه رو ریخت توی حیاط و آب کشید. تنها خوبیش این بود که اونقدر خسته می شدم که وقتی واسه فکر و خیالای بیهوده نداشتم. پنجشنبه عین برق و باد رسید. عین همه وقتایی که هرچی خدا خدا میکنی نرسه و زودتر از راه میرسه و برعکس وقتایی که هرچی دعا میکنی تموم نشه اما زودتر تموم میشه. مادرم کل فامیل رو دعوت کرده بود. نمیخواست به روی خودش بیاره، ولی حسابی سر کیف بود که جفت دختراشو قبل از ترشیدن شوهر داده. علل خصوص که دوماد دومیش از این دومادای چش در بیار بود که میتونست باهاش حسابی به زنای فامیل پوز بده. کت و دامن زرشکی که توی همین مدت مادرم داده بود اکرم خانم برام بدوزه رو تنم کرده بودم و بالای اتاق نشستم. آبجی مریم به همراه دخترم مهام پذیرایی میکردن. قرار بود امشب یه نشون بیارن و قول و قرارشون رو بذارن واسه عقد و عروسی. دیگه نه بغضی داشتم و نه اشکی که بریزه. فقط یه گوشه از قلبم یه زخم برداشته بود که میدونستم تا آخر عمر هر وقت نگاهم به اون نگاه عسلی رنگش بیفته داغ دلم تازه میشه. سرمو پایین انداخته بودم. پش زنای مجلس تو همه و هیاهویی که فامیل دوماد موقع ورودشون به حیاط را انداختن گم شد. همه از در و پنجره سرک میکشیدن توی حیاط تا ببینن چه خبره. صدای کل زدنای پی در پی شریف خانم به گوشم آشنا بود. صدایی که یه روز به گوشم خوشترین آوای دنیا بود و حالا عین صدای ملک الموت بود واسم. طولی نکشید که اتاق پر شد از مهمون. به زور رو پاهام وایسادم تا با شریف خانم و پیرزنی که کنارش بود احوال پرسی کنم. همون کت مجلسی که خودم دوخته بودم تنش بود. دستشو دور گردنم انداخت و صورت خیس از عرقشو چسبون به صورتم. چندشم شد، ولی به روی خودم نیوردم و به صورتی لبخند زدم. ذوق زده چند تا ماچ آبدار نشوند روی صورت بیرنگروم و گفت ماشاءالله بهت مادر، ماشاءالله، چشمم کف پات. با دقت به پیرزن نگاه کردم. قدش کوتاه بود و کمی خمیده. صورتش پر از چین و چروک. چشمای سیاهش تضاد جالبی با موهای سفید رنگش داشت. شریف خانم دستشو پشت کمرم گذاشت و هلم داد سمت پیرزن. متعجب نگاش کردم که با چشم و ابرو اشاره کرد دست پیرزن رو ببوسم. انیس جون، خانم آقا مادر آقای صابری هن. بزرگ فامیل. ابروهامو بالا انداختم و با عجله دست پیرزن رو تو دستم گرفتم و بوسیدم. پیرزن که انگاری تازه فهمیده بود خانم آقا صداش میکنن و شخص مهمیه، لبخند به لب لبه پایینی بلوزش رو برگردوند و یه پلاک طلا که با سنجاق ریزی به لباسش وصل شده بود رو جدا کرد و گفت قربون قدت برم که تو با این صورت ماهت بخت پسرم رو وا کردی. ایشالا که هر چه زودتر چراغ خونشم روشن کنی. گیج و گند نگاش میکردم که پلاک طلا رو به یقه کتم سنجاق کرد. مهمونا با ذوق نگام میکردن. دیگه دلم نمیخواست لبخند بزنم تا چالم پیدا بشه و دلبری کنم. شریف خانم یه روسری کرمی رنگ با گلای رنگی درشت از توی طبقایی که آورده بودن در آورد و همون جور که کل میکشید انداخت روی سرم. مهمونا پشتبند شروع کردن کل زدن. عین بچه‌ای که مادرشو گم کرده باشه میون جمعیت دنبال آبجی مریم میگشتم. حتما تو آشپزخونه دستش بند آماده کردن بساط پذیرایی بود. شریف خانم دستمو گرفت و رو به مادرم با اجازه‌ای گفت و یه انگشتر سنگین رو که قبلش حسابی توی هوا گردونده بود تا تو چشم همه کنه تو انگشتم نشوند. با دقت به انگشتر توی دستم نگاه کردم. یه انگشتر طلای زرد درشت که واسه انگشتم گشاد بود. اون انگشتر واسه اون زمان زیادی سنگین بود و همین باعث شد که پچ مهمونا شروع بشه. دختر شریف خانم که همون زنی بود که شب خواستگاری دیده بودم پاکت شیرینی رو باز کرد و جلوی تک تک مهمونا گرفت. نگاهم به موهای رنگ شده‌اش افتاد. تو محل ما زیاد باب نبود زنی موهاشو رنگ کنه. این نشون میداد دختر شریف خانم
شوهر داره و اطراف ما زندگی نمیکنه. آخر از همه جعبه شیرینی به دست روبرون وایساد و گفت بفرما عروس خانم، دهنتو شیرین کن. نگاهمو چرخوندم تو صورتش. خوشگل بود. از اون زنای ترگل برگل. از همونا که بوی عطر و ادکلنشون تا 100 فرسخی میره. ناچار یه شیرینی برداشتم و زیر لب تشکر کردم که گفت چقدر مظلوم و بیزبونی. رضامون از اینجور دخترها خوشش نمیادا. همون جور که حرف میزد در جعبه رو بست و کنارم نشست. ناخودآگاه اخمامو تو هم کردم. حرصم گرفته بود و دلم میخواست داد بزنم، بگم حالا منم همچین خاطرخواه رضاتون نیستم. ولی ترسیدم. از نگاه میخ شده ی مادرم روی صورتم که تو آستونه در اتاق وایساده بود ترسیدم. لبامو به هم دوختم تا چیکم در نیاد. مهمونا هنوز مشغول خوردن شربت و شیرینی بودن که مادرم همون جور که چادرش رو جلو میکشید داد زد خانوما لطفاً سکوت کنید. حاج آقا میخوان صیغه محرمیت بخونن. بغض دوباره نشست کنج گلوم. کاش میتونستم واسه بار آخر ببینمش. اونقدر دور و برم شلوغ بود که حتی نتونستم ببینم اومده یا نه. کاش میشد تا قبل از اینکه محرم رضا بشم یه نگاه دیگه به چشماش بندازم که دیگه از این به بعد هر نگاه هم میشد کوله باری از گناه. حتی اگه فکرشم از این تاریخونه مغزم میگذشت میشدم گناهکار. عشق پنهان یه طرفه، فقط تا جایی گناه نیست که اسم یکی دیگه تو سجلت نباشه، که نشی زن یه مردی که تا حالا یک کلومم باهاش هم صحبت نشدی، حتی صداشم نشنیدی. من اون شب با صیغه‌ای که خونده شد رسما شدم محرم مردی که حتی دلم یه ریزه هم باهاش نبود. با سقلمه‌ای که دختر شریف خانم به پهلوم زد به خودم اومدم. مادرم با اخمایی در هم نگاهم میکرد و میگفت بله حاج آقا، الان میگه بله. اخمایی در همه مادرم مجبورم کرد بگم بله و یه قطره اشک چکید روی گونم. حالا که چندین سال از اون شب میگذره یادش که میافتم تمام جونم پر میشه از کینه و نفرت. کینه از اون آدمایی که فهمیدن من دلم با اون وصلت نیست و دم نزدن، یا شایدم واسه اون دوران یه چیز معمولی بود یه دختر رو به زور با چشم گریون شوهر بدن. بعد از اینکه صیغه محرمیت خونده شد قرار و مدار جشن عقد و عروسی رو گذاشتن واسه 1 ماه دیگه. نگاهم به صورت خندون شریف خانم بود که روبروم نشسته بود و واسه زنای فامیلشون از دست و پنجه و هنر خیاطی میگفت که یهو صدایی بهم گفت میگم انیس جون، تو چرا درس تو ادامه ندادی؟ هیچ میدونی داداش رضام دانشگاهش هم تموم کرده؟ نگاهمو چرخوندم روی صورت بزک کرده دختر شریف خانم که بغل دستم نشسته بود. صدای اون بود. ابروهای نخ شده و لبای ماتیک زده. نمیدونم چرا حس کردم میخواد با این حرفش خوردم کنه. دلم میخواست یه جواب دندون شکم بهش بدم که تا آخر عمرش یادش نره. ولی خب چی میگفتم آقا و داداشم ترسیدن چشم و گوش دخترشون توی مدرسه باز بشه. این که بدتر توف سر بالا بود. نگاهم میخ لبای صورتی رنگش بود که شریف خانم صدام کرد. انیس جون مادر، زن داداشم یه پارچه مجلسی داره واسش از خارجه آوردن. میگه ببین عروست میتونه واسم بدوزه. یه جوری با ذوق و افتخار ازم حرف میزد که لبخند نشست رو لبم. حدس میزدم حرفای دخترشو شنیده و میخواد هر جوری شده بحثو عوض کنه. آروم گفتم چشم شریف خانم، حتما. تا آخر مجلس شریف خانم اونقدر ازم تعریف کرد که یکم از حال بدم کم شد. موقع رفتنشون که رسید نرفتم دم در بدرقشون کنم تا مبادا چشمم به چشمش بیفته. باید یه مدت رو خودم کار میکردم تا تو دلم خاک کنم این عشق نوپا رو. از فردای بله برون مادرم هر روز میرفت بازار و چند تیکه وسیله میخرید واسه جهیزیم. بهش گفته بودن خونه ی رضا همه چیز داره و فقط یکم خورده ریسکم داره. 3-4 روزی از بله برون میگذشت که از شدت گرما چرخ خیاطی ما آورده بودم توی ایوون تا یکم باد به کلم بخوره. مادرم طبق معمول رفته بود بازار و منم مشغول دوختن روبالشیای جهازم بودم که زنگ در حیاط به صدا در اومد. به خیال اینکه حتما مادرم کارش زودتر تموم شده بی چادر و پا برهنه دویدم سمت در، اما به محض اینکه درو باز کردم با یه جفت چشم سیاه خندون روبرو شدم. شاید خنده‌دار باشه اگه بگم تو نگاه اول نشناختمش. سلام انیس خانم، اومدم 2 کلم حرف بزنیم با هم.
اگه خانداداشت اجازه بده. خجالت زده پشت در قایم شدم. با دستش در حیاط هل داد و یه قدم برداشت و اومد تو آستونه. هول و دستپاچه راهش رو سد کردم. گفتم نه اگه احمد بفهمه زندم نمیذاره. اخماشو کشید تو هم و گفت والا الان ما شرعاً زن و شوهریم. عهد قاجار که نیست دختر و پسر بعد از عقد همو ببینن. اینم لقمه‌ایه که مادرم واسه من گرفته. معلوم بود حسابی بهش برخورده. مونده بودم بین دو راهی که چیکار کنم. نمیدونستم عکس العمل آقا ما احمد به این کار چیه. دوستم نداشتم تو چشم یه آدم غریبه اونقدر دور از تمدن رفتار کنم. آدم غریبه. انگار هنوزم باورم نشده بود که رضا شوهرمه. نفسم و صدا دار دادم بیرون و از جلوی راهش اومدم کنار. و رفتم سمت بندرختی و چادرم رو سر کندم. یه پوزخند تمسخرآمیز نشست رو لباش. حقم داشت. من همونجوری بی چادرم، حجابم کامل بود. ولی دست خودم که نبود. از احمد میترسیدم و حس میکردم شاید اگه چادر سرم باشه کمتر عصبی بشه. رضا اومد داخل و در حیاط و پشت سرش بست. وقتی دیدم بی تعارف راه افتاد سمت خونه، خجالتم رو کنار گذاشتم و گفتم ببخشید اگه میشه توی حیاط بشینیم. خیره که نگام کرد عرق سرد نشست رو تنم. عصبی و کلافه روی تخت گوشه ی حیاط نشست. رفتم در حیاط و نیمه باز گذاشتم. هنوزم داشت خیره نگام میکرد و گفت درو دیگه واسه چی باز گذاشتی؟ صداش از حرص و عصبانیت دورگه شده بود. آب دهنم رو با ترس قورت دادم و تو دورترین نقطه ی تخت ازش نشستم. منتظر جواب بود و بر نگام میکرد. وقتی دید هیچی نمیگم خودش شروع کرد به صحبت و گفت آهان، حتما قصه ی 2 جوون نامحرم و یه سقف و نقشه های شیطانه. از شرم حرفش لپام گل انداخت و چادرم رو سفتر گرفتم. یهو بی هوا قشقش خندید و گفت البته نه ما نامحرمیم نه حیاط سقف داره. کلافه نگاش کردم و گفتم میشه حرفتون رو بزنید؟ خوش ندارم خانوادم از راه برسن و ببینن یواشکی با شما قول و قرار گذاشتم. عصبی سرش رو تکون داد و ضربه‌ای به زانوش زد و گفت حالا میفهمم چرا اینقدر دل شریف خانومو بردی. دقیقاً دختر رویاهاشی. تو همیشه همینطوری عین گوسفند مطیع میشینی تا هر کی هر بلایی دلش خواست سرت بیاره. با اخم نگاش کردم. چرا حرفش اونقدر باسم تلخ و گزنده بود؟ راسته که میگن حقیقت همیشه تلخه. من عین گوسفند نشستم تا شوهرم بدن به مردی که نمیخوامش و اون الان روبروم نشسته و این حرفا رو بارم میکنه. لبام از حرص میلرزید. گفتم من عین گوسفند مطیعم. قبول. شما چرا راضی شدی بیا یه گوسفندو بگیری؟ از تعجب جفت ابروهاش پرید هوا و گفت پس زبونم داری خدا رو شکر. هرسی زبونمو تا ته بیرون دادم و گفتم دارم، خوبشم دارم، ولی تربیت و شعورم به هم میگه نباید رو حرف بزرگترم حرف بیارم. نفسشو با قدرت و حرص بیرون داد و گفت پس زبونت فقط واسه منه. عیبی نداره. دیگه حالا که کار از کار گذشته و جفتمون واسه احترام به بزرگترامون اینجاییم، پس بهتره یکم دوستانه تر حرف بزنیم. وقتی میگو واسه خاطر احترام به بزرگترامون اینجاییم، ته صداش یه رگه‌ای از تمسخر بود. ادامه داد ببین انیس خانوم، من زندگیم با آدمای این محل فرق داره. جایی که من زندگی میکنم خبری از در باز حیاط و چادر سر کردن و رو گرفتن نیست. تو هم لقمه حاج خانومی، وگرنه من زن بگیر نبودم. دیگه حسابی به غرورم برخورده بود و با عصبانیت گفتم چرا مثل گوسفند نشستی تا شریف خانوم واسه زن بگیره؟ از حرص صدام میلرزید. چشماش از تعجب درشت شد و یه لبخند نشست کنج لبش و گفت انیس خانوم، منم بزرگترم، احترامم واجبه. یه لحظه خجالت کشیدم، ولی فقط واسه یه لحظه بود و بعدش یاد حرفاش که افتادم دلم خنک شد که لااقل جواب یکی از این بی احترامی هاشو دادم. ادامه داد نیومدم اینجا واسه لج و لجبازی. فقط اومدم بگم سبک زندگی من با این خونه خیلی فرق داره. خودتو واسش آماده کن. گیج و گنگ نگاش میکردم که در حیاط به شدت باز شد و مادرم در حالی که چادرشو با دندون گرفته بود و دستاش پر از پاکت‌های خرید بود وارد حیاط شد و داد زد انیس ور پریده، چرا در بازه؟ بیا کمکم کن، دستم کن.
قبل از اینکه مادرم متوجه حضورمون بشه، رضا از جاش بلند شد و گفت: سلام مرضیه خانم، اجازه بدین من کمکتون کنم. مادرم عین برق گرفته ها نگاش میکرد. پیش دستی کردم و دویدم کنارش و چند تا از پاکت‌ها رو از دستش گرفتم. مادرم هنوزم با اخم نگاش میکرد. رضا که صورتش قرمز شده بود و نمیدونم از خجالت بود یا حرص گفت: شرمنده مرضیه خانم، من اومدم چند کلومی با انیس حرف داشتم. آب دهنمو با ترس خورد میدادم که مادرم گفت: به به شادومات، آسه میری آسه میای، نمیگی تو محل واسه ما حرف در میارن. خوبیت نداره وقتی کسی خونه نیست بیای سر وقت انیس. بذار وقتی دستشو گرفتی بردی خونت بشین هر چقدر دلت خواست باهاش حرف بزن. رضا که معلوم بود حرفای مادرم خیلی براش سنگین بوده و بهش برخورده بود، اخماشو کشید تو هم و یه خداحافظی زیر لبی کرد و رفت. از اینکه با این رفتارش منو تو هچل انداخته و خودش فرار کرده لجم گرفته بود. در حیاط که بسته شد مادرم عصبی برگشت طرفم و یه نیشگونه ریز از بازوم گرفت و گفت: خدا خفت کنه دختر یه خیره سر، اگه جای من آقات یا احمد رسیده بودن هیچ میدونی چه قشقرقی به پا میشد. فکر آبروی خودت نیستی، فکر آبروی ما باش. یه ما دیگه تحمل کن، بعد که رفتی خونش هر غلطی دلت میخواد بکن. لبام میلرزید. دستمو گذاشتم روی بازوم که انگار زنبور نیشش زده بود. هر کی صداشو میشنید خیال میکرد وقتی بی هوا اومده تو حیاط من و رضا رو تو چه وضعی دیده. یه چشم زیر لبی گفتم و رفتم تو اتاق. همونجور نشسته بود تو حیاط و یه بند غر میزد و هر از گاهی روشو میکرد به پنجره اتاق تا من بهتر بشنوم و میگفت: آخه یکی نیست بگه دختر، اون که دلش به حال تو نمیسوزه. پس فردا که بی آبروت کرد و شکمت اومد بالا میگه دختر شما شلو بی دست و پا بوده، زود وا داده. اشکام یکی یکی روی گونه هام میریخت. به خودم لعنت فرستادم که چرا در روش باز کردم و گذاشتم بیا تو خونه. مادرم بعد از چند دقیقه‌ای پاشد اومد دم در اتاقم و گفت: بگیر اینا رو دختر. گرفتم چند دست لباس بدوزی واسه بعد از عروسیت و چند تا پارچه رنگ تیره رو پرت کرد تو بغلم. یکی دو دست گدامن سرسنگین بدوز، پس فردا که زن شدی تنت کنی. پارچه قهوه‌ای کرمی رنگ رو بالا گرفتم و نگاش کردم. رنگ پیرهن خانم آقا مادر بزرگ رضا بود. صدای رضا تو مغزم تکرار شد: سبک زندگی من با آدمای این محل فرق داره. اونجا خبری از چادر چاقشور و پشت در قایم شدن نیست. نفسمو پرهرس بیرون دادم و پارچه رو پرت کردم کنج دیوار. یکی از حرفاش عین خوره افتاده بود به جونم: تو لقمه شریف خانومی. یعنی اونم علاقه‌ای به من نداشت و بالاجبار اومده بود خواستگاری. کم درد داشتم، درد حرفای رضا هم اضافه شده بود بهش. یه هفته از بله برونمون میگذشت. از اون روزی که رضا اومد تو خونمون و مادرم باهاش اونجوری حرف زد دیگه ندیده بودمش. دیروز از شریف خانم اومد دم خونمون و خبر داد که فردا همگی با هم میریم بازار تا خریدای عروسی رو انجام بدیم. اسم عروسی که می اومد بند دلم پاره می شد. نمیدونستم چه زندگی و آینده‌ای در انتظارمه. با حرفای رضا روی لباسام حساس شده بودم. مادرم چند تا ضربه محکم با کف دستش کوبید به در اتاق و گفت: انیس به جم دیر شد، اومدن دم در. دستپاچه یه نگاه به خودم توی آینه انداختم. دوباره سیبیلای پشت لبم سبز شده بود. ابروهای پرپشت و کمونی مشکی، چشمای کشیده قهوه‌ای با مژه‌های بلند، صورت گرد سفید و چال گونه‌ای که از شب خواستگاری دیگه دلم نمیخواست بی خودی بخندم تا پیدا بشه. چادر رنگی ما انداختم روی روسری توسی رنگی که به قول آبجی مریم هیچ همخونی با بلوز قهوه‌ای و دامن مشکیم نداشت. به جهنم، بذار تو دلش تیپ و قیافمو مسخره کنه. پاتوند کردم و دویدم توی ایوون تا مادرم دوباره شروع نکنه به غر زدن. خدا رو شکر خودش کفش مشکیامو از توی کمد در آورده بود و نیازی نبود 2 ساعت مجابش کنم که درست نیست واسه خرید عروسی با دمپایه‌ای رنگ رو رفته بیام. در حیاطو باز کرد و شروع کرد به خوشوبش کردن با شریف خانم. از کنار دستش سرک کشیدم تو کوچه. یه بنز مشکی جلوی در خونمون پارک کرده بود. شریف خانم در جلوشو باز کرده بود و در حالی که هنوز یه پاش توی ماشین بود داشت به مادرم تعارف میکرد. رضا بی خیال سرشو از شیشه ماشین بیرون کرد و گفت: خانوما عجله کنی دیرمون میشه، من کلی کار ریخته سرم.
نمیدونم، من حواسم پرت در همسایه‌ای بود که از در خونه هاشون اومده بودن بیرون و ماشین رضا رو نگاه میکردن، یا راستی رضا به مامانم سلام نکرد. هرچی که بود پیاده نشدنشو گذاشتم پای بیادبیشو، اخمامو تو هم کردم. نشستم روی صندلی عقب ماشین، درست پشت سر شریف خانم. توی محله ما ماشین خیلی کم رفت و آمد میکرد و اکثر مردمون یا موتور داشتن یا دوچرخه و گاری. واسه همین با دیدن یه بنز آخرین مدل مشکی اونقدر ذوق زده شده بودن. تا از کوچه رد بشیم بچه‌ها دنبال ماشین دویدن. نگاه حسرتبار دخترای همسایه رو کاملا احساس میکردم. اما اونا چه خبر داشتن از دل من؟ رضا ماشین رو توی زمین خالی پشت بازار پارک کرد و مادرم و شریف خانم شونه به شونه هم راه میرفتن و رضا جلوتر از اونا. من اما عقب‌تر از همه، انگار که از یادشون رفته بودم. به دهنه بازار که رسیدم رضا برگشت طرفمون و گفت: حاج خانم، میشه شما برید خریداتونو بکنید، من همینجا توی این دکه روزنامه فروشی بشینم منتظرتون. ناخودآگاه برگشتم جایی رو نگاه کردم که رضا بهش اشاره میکرد، که دکه کوچیک گوشه خیابون که یه پیرمرد پشتش نشسته بود. که شریف خانم گفت: نه مادر، این حرفا چیه؟ نمیشه که نباشی، باید تو هم نظر بدی. کتشو گرفت و کشون سمت اولین مغازه. مادرم با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که دنبالشون برم. یه مغازه نسبتاً بزرگ که کل در و دیواراش پر بود از دامن بلوزای زنونه. شریف خانم از لابلای لباسا یه کت صورتی رنگ با طرحهای طلایی کشید بیرون و گفت: درسته عروسم خودش هنرمنده، ولی نمیشه که ما واسش لباس مجلسی نگیریم. این چطوره مادر؟ خجالت زده لبخند زدم. مادرم ذوق زده دستی به آستین کت کشید و گفت: والا خیلی قشنگه. انیس من زیاد اهل ایراد گرفتن و ناز و نوز کردن نیست شریف خانم. رضا در حالی که عقب‌تر ایستاده بود و جفت دستاشو کرده بود توی جیب شلوارش، پوزخندی زد و گفت: بله، مشخصه. طعنه ی حرف رضا رو نه مادرم فهمید و نه شریف خانم. یا شایدم فهمیدن و به روی خودشون نیوردن. من اما به دل گرفتم. نه تنها این حرفشو، که حتی نگاه‌های تحقیرآمیزشو به خودم از لحظه‌ای که سوار ماشین شدم تا آخرش به دل گرفتم. درسته که تیپ و قیافه رضا با اون کت و شلوار مشکی براق که خط اتوش خربزه قاچ می‌کرد و موهای روغن زده هیچ دخلی به من پایین شهری با اون چادر گلدار و دامنی که فقط زنای بالای 40 سال تنشون می‌کردن نداشت. ولی هر چقدر اون زورکی اینجا بود، من 2 برابرش مجبور شده بودم. تا ظهر شریف خانم هر چی دم دستش اومد خرید. از پارچه چادر مشکی گرفته تا روسری و کیف و کفش و اتکلون. اون لحظه‌ای که دم مغازه لباس زیر فروشی وایساد، لپام از خجالت گل انداخت. رضا کلافه لب زد و گفت: حاج خانم، اینجا رو که دیگه انتظار نداری بیام. شریف خانم خجل خندید و گفت: مادر قربون حیا و شعورت بره. تنها جایی که اون روز از ته دل ذوق کردم وقتی بود که شریف خانم یه کیف مشکی چرمی گرفت جلوی روم و گفت: انیس جون مادر، این چطوره؟ چشمم از ذوق برق زد. واسه من فرقی نداشت دستهاش بلند باشه یا کوتاه، گل روش قرمز باشه یا زرد. اون اولین کیفی بود که توی عمرم خریده بودم. ظهر موقع نهار رضا بردمون یه کبابی توی بازار که اگه آقا ما احمد بودن میگفتن این جور جاها جای زن جماعت نیست. پشت میز نشستم و نگاهمو دوختم به زن و مرد جوونی که روی میز بغل دستمون نشسته بودن. زن یه دامن کوتاه پوشیده بود و پاهاشو انداخته بود رو هم. با تعجب به ساق پای لختش نگاه میکردم که رضا بشقاب غذامو سر داد طرفم و گفت: انیس خانم، غذاتو بخور، دیرمون میشه. اخمامو کشیدم تو هم و چند تا لقمه غذا خوردم. بعد نهار دوباره من بودم و رضایی که اصلا به خرید و توجه نداشت و شریف خانومی که خیال داشت کل تهران رو گس کنه و مادری که از خریدای شریف خانوم حسابی سر کیف بود. یه جفت حلقه طلایی ساده هم خریدیم با آینه و شمعدون طلایی رنگی که گلای قرمز داشت. رضا حتی موقع خرید کت و شلوار دامادیش هم نظر نداد و شریف خانم و مادرم واسش پسند کردن. هوا تاریک شده بود که برگشتیم خونه. نگاه کلافه و خسته رضا رو موقع خداحافظی هیچ وقت یادم نمیره. خودم کم از این ازدواج دلچرکین بودم، این رفتارا و نگاه‌های رضا بدترم کرده بود. فکر این که اون هم دلش به این وسط رضا نیست و
منو در حد خودش نمیدونه خیلی عذابم میداد. حقم داشت. تیپ و قیافش یه جور عجیبی بود. جوری که حتی خانواده خودشم در حدش نبودن. البته به جز خواهرش. چاره‌ای جز سکوت کردن نداشتم. حالا که نشونم کرده بودن اگه میخواستم نبیارم یا حرفی بزنم حتما آقام سرم و گوش تا گوش میبرید. روزا عین برق و باد میگذشتن. صبح تا شب پشت چرخ خیاطی میشستم و بساط جهازی که مادرم هر روز از بازار می آورد و می دوختم. یه هفته مونده بود به عروسی که خرید جهازم تموم شد. به دستور شریف خانوم، آبجی مریم و مهراوه خواهر رضا رفتن تا جهازمو توی خونه رضا بچینن. اون زمانا رسم نبود عروس خودش جهازشو بچینه. منم ذوق چندانی واسه این کار نداشتم. سر شب بود که مجید و آبجی مریمم از خونه رضا برگشتن. با مبینا نشسته بودیم تو اتاق. دفتر ریاضی کلاس 5 داده بودم تا داخلش نقاشی بکشه. آبجی مستقیم اومد تو اتاقم و چادرشو پرت کرد یه گوشه و نشست کنارم و گفت: دختر، خدا چقدر دوستت داشته. اگه بدونی خونش کجاست، اگه بدونی چه اسباب و اساسیه‌ای داره. زورکی بهش لبخند زدم و گفتم: دست درد نکنه آبجی، خسته شدی. گفت: خسته چیه؟ مگه اون خواهر شوهرت گذاشت من کاری بکنم؟ همش میگفت نه اینجاش اینجا نیست، این دموده شده، اون اونجا بی کلاسه. البته بدم نشد، چند تا چیز ازش یاد گرفتم. بی توجه بهش نگاهم به عروسی بود که مبینا روی دفترم میکشید. آبجی مریم یه ریز از خونه رضا و اسباب اساسیش حرف میزد و من تموم فکر و ذکرم پی این بود که کمتر از یه هفته دیگه رسما میشدم زن مردی که حتی از نگاهشم میشد فهمید منو نمیخواد. اون روزا جز معصوم کسی رو نداشتم که بخوام باهاش حرف بزنم و اونم از وقتی شده بودم محرم رضا کمتر دور و برم آفتابی میشد. شایدم میترسید یه وقتی بزنه به سرم و یه حماقتی بکنم و آتیشش دامن اونم بگیره. 2 روز مونده بود به جشن عروسی. در حیاط 4 تاق باز بود و کل زنای فامیل توی حیاط ما بودن و تو هم دیگه میلولیدن و به قول خودشون یه طرف کارو گرفته بودن. گوشه ایوون نشسته بودم و پیرهن عروس عمه زهرا رو کوک میزدم که یهو صدای شریف خانم و خوشو بشش با زنای فامیل به گوشم خورد. کنجکاو نگاش کردم. یه پاکت بزرگ رو دستش بود و به زور داشت از پله‌های ایوون میومد بالا. پیراهن روی پامو گذاشتم رو تاقچه و رفتم سمتش که گفت: مادر قربون قدت، بیا بگیرش، از کت و کول افتادم. هرچی به این بچه میگم نمیخواد از این قرتی بازی‌ها در بیاری، به خرجش نمیره که نمیره. رفته از بالا شهر یه لباس عروس گرفته آورده، فقط قد کله من، مهره و پولک بهش وصله. پا تند کردم و پاکتو از دستش گرفتم. حق داشت غرغر کنه، خیلی سنگین بود. گفتم: شرمنده، اذیت شدین، بفرمایید یه شربتی چیزی بخورید. همون جوری که داشت رو سری و چادرشو مرتب میکرد راه افتاد سمت راهروی خونه و گفت: باشه مادر، تا من یه سری به مادرت میزنم تو هم برو تو کوچه، رضا تو ماشین منتظرته. گفت خبرت کنم. خجالت زده دور و برم رو نگاه کردم ببینم کی این حرف شریف خانم رو شنیده. ظاهراً همه سرشون گرم کار خودشون بود. تا به خودم اومدم و خواستم تعصب آقامو بهونه کنم، شریف خانم رفته بود. ناچار چادرمو از کمرم باز کردم و انداختم رو سرم. وقتی از میون جمعیت توی حیاط که هر کدوم مشغول یه کاری بودن میگذشتم، مطمئن بودم تا پامو از در حیاط بذارم بیرون چه حرفا که پشتم در نمیاد. تو آسونه یه در وایسادم و 2 طرف کوچه رو نگاه کردم. سر کوچه بنز مشکی رضا پارک بود که یه دفعه یکی از پشت بهم گفت: انیس جون، تعارفش کن بیا تو، دم در بده. خجالت زده برگشتم و به زندایی محبوبه نگاه کردم. روی چارپایه کوچیکی نشسته بود و ظرفای ملامینی که از زیر زمین در آورده بودیم آبکشی میکرد. دستپاچه بهش لبخندی زدم و از حیاط زدم بیرون. تندتر از حد معمول قدم برمی داشتم که مبادا بین راه با کسی برخورد کنم. سرشو به صندلی ماشین تکیه داده بود و چشماش بسته بود. نزدیکش شدم و دستپاچه لب زدم: با من کاری داشتی؟ تکونی خورد و چشماشو باز کرد. عمیق زور زد بهم و گفت: علیک سلام. خجالت زده چادرمو جلوتر کشیدم و گفتم: سلام.
یه نگاه به سرتاپام انداخت و گفت چرا این ریختی اومدی؟ به هاش خانم که گفتم میریم یه دوری بزنیم. ناخودآگاه نگاهش رو دنبال کردم. دمپایه رنگ رو رفته‌ای که حالا به لطف آشوب به پا شده ی وسط حیاط خیس آب بودن و لبه های چادر رنگیمم خیس کرده بودن. ولی خودم رو نباختم و اخمامو تو هم کردم و گفتم شما واسه خودت گفتی. بی صاحب که نیستم پاشم با مرد غریبه برم گردش. حالا هم که میبینی اینجام فقط واسه خاطر شریف خانومه. یه جوری اخماشو کشید تو هم که یه آن ترسیدم و گفت لا اله الا الله، حیف که کارم واجبه. بیا بشین، جایی نمیریم. میخوام 2 کلم حرف حساب باهات بزنم. ترسیده چپ و راست نگاه کردم. جز 2 تا پیرزن که روی سکوی دم خونشون نشسته بودن کسی توی کوچه نبود. لب زدم نه زشته، حرف در میارم واسم همسایه ها. اگه میشه همینجا بگید حرفتونو. عصبی با مشت کوبید روی فرمون ماشین و گفت گوره بابای همسایه ها، ما محرم همیم. خیر سرمون 2 روز دیگه هم رسما میشیم زن و شوهر. پس تمومش کن این قرائت فارای پیرزنای 100 سال پیشو. به هم برخورده بود. کلن همیشه حرفاش نیش داشت و سحرش میشست به عمق وجودم. کلافه در عقب ماشین رو باز کردم و نشستم روی صندلی و با تمام قدرت در رو کوبیدم به هم. نفسش رو هرسی فوت کرد بیرون و دستش رو کشید توی موهاش و گفت جون تو جونت کنن زایده شدی واسه همین محل و این مدل زندگی. کاری جز اخم کردن از دستم بر نمی اومد. رو ترش کردم و سرم رو چرخوندم سمت پنجره. نمیدونم چقدر بینمون سکوت بود، ولی اون قدری بود که کلافه بشم از گرمای تابستون و نفسام عمیق‌تر بشه. رضا با انگشتش ضربه میزد روی فرمون ماشین و هر از گاهی از آینه یه نیم نگاهی بهم مینداخت. نیم نگاه که میگم منظورم از اون نیم نگاه‌های عاشقانه‌ای نیست که عاشق دم به دقیقه به معشوق میندازه ها. نگاه بهم مینداخت ببینه کیس گرمه هام از هم وا میشه تا حرفشو بزنه. وقتی دیدم خیال نداره لب وا کنه از هم، بلوزمو که خیس عرق شده بود و چسبیده بود به تنم از خودم جدا کردم و یکم تکون دادم تا هوا بخوره بهم و کلافه قریدم منو خبر کردی بیام اینجا که تو این گرمای تابستون بشینم تو ماشین تو یه بند لیچار بارم کنی. دستشو گذاشت پشت صندلی کنار راننده و برگشت طرفم و گفت ببین انیس، میدونم که خودت هم خوب میدونی من و تو عین زمین و آسمون فرقمون و هیچ جوره آبمون با هم تو یه جوب نمیره. حالا تو به اجبار آقات و داداشت اینجایی و من به خواسته مادرم. دیگه تموم شده رفته. باید یه جوری با هم بسازیم. پس بیا و خانومی کن و با هم را بیا. سر زده بودم به صورتش. هیچ شباهتی با مهدی نداشت. حتی میشه گفت نقطه مقابل هم بودن. لب پایینش رو به دندون گرفت. عین وقتایی که آدم واسه زدن یه حرفی میترسه و دودله. نگاهم میخ صورت ستیغ شدهش بود که گفت راستش من از وقتی چپ و راستم رو شناختم مدلم با آقام و مهدی فرق داشت. اسم مهدی رو که آورد قلبم شروع کرد تندتر زدن. حس می‌کردم یهو فضای ماشین از چند دقیقه پیش گرمتر شده. ادامه داد نمیدونم چجوری بگم. یعنی من اصلاً مال این مدل زندگی کردن نبودم. خوشم نمیومد از این کارا و این محله ها. به هر جون کندنی بود خودمو کشیدم بیرون از این محله. درست از چشم آقام افتادم. ولی خب میارزید. حالا هم به خواست شریف خانومی که تن دادم به این ازدواجی که هیچ جوره توی کتم نمیرفت. بی توجه به حرفایی که از خودش و زندگیش میزد، لابلای حرفاش دنبال یه نشون از مهدی بودم. کلافه ادامه داد اصلا حالا وقت این حرفا نیست. بعدن خودت میفهمی چی میگم. حالا که گفتمت بیای اینجا یه چیزی ازت میخوام.